بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. قرآن کتاب ماست، در بیداری و خواب ماست، در ظلمت او شهاب ماست، هر جا او رهنمای ماست، هر جا او رهنمای ماست. هر کس قرآن بخواند روحش زنده بماند. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا یقینا کسانی که ایمان آوردن، والذین و کسانی که هادو خود من نسبت به یهودیت میکنن، و نصارا و خود نسبت به نصارا میکنن، و صابئین کسانی که خود نسبت به دین ابراهیم علیه السلام یا یحیی علیه السلام یا زبور یا نظریه و مفکوره دیگری خلاف یهود و نصارا و مسلمانا داره. من آمن بالله، کسی که ایمان به الله متعال داشته باشه، و الیوم الاخر، به روز آخرت، و عمل صالحا و عمل درست انجام میده، فلهم اجرهم، برایشان پاداششان است، عند ربهم، به نزد پروردگارشان، ولا خوف علیهم، نیست ترس بالایشان، ولا هم یحزنون، و نیستن ایشان غمگین. و اذا اخذنا، قابل یادآوری استران وقتی که ما گرفتیم، میثاقکم، وعده محکم از شما، و رفعنا، بلند کردیم، فوقکم، بالای شما، الطور، کوه طور را، خذوا ما آتیناکم، گفتیم که بگیری آن چیزی را که ما دادیم شما را، بقوت، به کوشش عمل، یعنی به عمل کردن، واذکروا، یاد کنی، ما او احکام رفیه که در کتاب است، تدریس و تعلیم از را بکنی، لعلکم تتقون، به این خاطر که شما متقی جور شوین. ثم تولیتم، باز شما اعراض کردی و گردانی کردی، من بعد ذالک، پس از این فرمان و گرفتن وعده محکم، فلولا فضل الله، اگر نمی بود احسان الله علیکم، بالای شما، و رحمته، رحمت الله نمی بود، لکنتم، شما بودی، من الخاسرین، از جمله تاوانیا. ولقد علمتم الذین، یقین شما دانسته بودید، معلوم کرده بودید کسانی را، اعتدوا منکم، که تجاوز کرده بودن از جمع شما، فی السبت، در روز شنبه. فقلنا، ما گفتیم، لهم، برای ازوا، وقتی که نافرمانی و عصیان کردن، در امر الله متعال حیله بازی کردن، برشان گفتیم، کونو، شوی، قیرتن، شادی ها، خاسئین، الذلیل. فجعلناها، گردانیدیم ای داستان و واقعه را، نکالا، عذاب عبرتناک یا قصه عبرتناک، لما بین یدیها، به او مردمی که حاضر و پیش بودن، و ما خلفها، به او مردمی که غایب بودن یا دور بودن، و موعظه للمتقین، و نصیحت برای کسانی که در صدد تقوا هستند. و اذ قال موسی، قابل یادآوری استران وقتی که گفت موسی علیه السلام لقومی، برای قوم خود، ان الله یأمرکم، یقینا الله متعال امر میکنه شما را، ان تذبحوا، که شما ذبح کنی، بقرة، گاوه. قالوا، یا گفتن، اتتخذون هزوا، آیا تو میگیری ای موسی علیه السلام ما را به مسخره؟ قال، موسی علیه السلام میگه، اعوذ بالله، پناه میبرم به الله، ان اکون من الجاهلین، از اینکه ما از جمله نادانا شوم. قال ادع لنا ربک، گفتن طلب کو برای ما از پروردگارت، یبین لنا، که واضح بسازه برای ما، ماهی، کی گو چی است، چه قسم گو است. قال انه یقول، موسی علیه السلام میفرماید، الله متعال میفرماید، انها بقره، یک گوی است، لا فارض، که نیست خیلی پیر، ولا بکر، نه خیلی جوان، عوان بین ذلک، درمیان است در بین اردو صفت، یعنی پیری و جوانی. فافعلوا ما تؤمرون، بکنید، انجام بدید آن چیزی که مأمور میشه، چی پشتی کرم طلبی میگردی. قال ادع لنا ربک، گفتن طلب کو برای ما از پروردگار خود، یبین لنا،
که واضح بسازه برای ما ما لونها که رنگش چی رقم است. قال موسی علیه السلام میگه انه یقول، یقینا الله متعال می فرماید انها بقره، یک گوی است صفراء و خیلی صفراء و زرد، فاقع لونها تیز است یا خالص است رنگش، تسر الناظرین که خوش می سازه بیننده ها را. قال ادع لنا ربک، باز گفتن طلب کو برای ما از پروردگار خیش، یبین لنا که واضح بسازه برای ما ماهیه که چی رقمی گو است. ان البقره تشابه علینا، ای گو سر ما مشتبه شده یا مختلط شده بالای ما، نمیتونیم تمیز کرده. و انا ان شاء الله، ما اگر الله خواسته باشه لمهتدون، راهیاب میشیم در یافتن ای گو. قال موسی علیه السلام میگه انه یقول، الله متعال میفرمه انها بقره، ای گوی است لا ذلول که خیلی خوار نشده، تثیر الارض که قلبه کرده باشه زمینه، ولا تسقی الحرث و نه سیراب کرده کشته، مسلمه بیداغ است یا سالم است از داغ، لا شیعه فیها، اج داغ مخالف دو نیست. قالوا گفتن الان جئت، آلی تو آمدن کردی بالحق به بیان مکمل و واضح. فذبحوها، ذبح کردن گوه، و ما کادوا یفعلون، قریب نبودن که کار بکنن، به خاطر که در قلبشان عظمت گو موجود بود. درس ما شما در موضوع بنی اسرائیل بود که و روز شنبه منع شده بود از شکار ماهی، لیکن وا گرفتن در حکم الله متعال حیله بازی کردن. الله متعال سرسختترین جزاره که عبارت از مسخ است بالای از یا آورد. این مسخ چی رقم بود؟ مفسرین دو نظر داره. یکی میگه مسخ حقیقی بود، یعنی چهره ها واقعا تبدیل شد چهره انسانی و شکل انسانی تبدیل شد به چهره های شادی ها. و یک تعداد قائل به است که نه، الله متعال در اخلاق از یا خباست پیدا کرد، یعنی این مسخ معنوی بوده نه مسخ حسی. لیکن این قولی که کسی قائل به مسخ معنوی است، این قول ضعیف است، چرا قرآن کریم ظاهر بیان میکنه. الله متعال این مردم به خاطری که استهزاء به حکم الله متعال کرده بودند، از او خاطر الله متعال سخت عذاب برش داد. یکی نه عملی کردن حکم الله است، این گناه هست. یکی سری حکم الله استهزاء کردن است، این خیلی زیاد زشت است، به خاطری که حکم الله برات حقیر معلوم نشود. این موضوع را بسیار قابل تذکر و یادآوری است که یک تعداد مردم ها همیشه زنای خود طلاق میده، یک دفعه، دو دفعه، سه دفعه، در اوقات مختلف طلاق میده، لیکن هیچ اثر طلاق یاد در نظر نمیگیره. اول خود دینداری وجود نداره، نمیفهمن، نمیدانن که از این گفتنای ما طلاق واقع شده، در حالی که شوهر نیت طلاق کرده می باشه، زن خود گفته می باشه تو طلاق هستی، یا یک سنگید، دو سنگید، یا برش گفته باشه که برو کارت ندارم، یعنی زن من نیستی، منظورش حرام بودن زن می باشه. گاهی اوقاتی طور می باشه که زن خود مثل مادر و مثل خواهر وارد تشبیه میده، مثل مادر باشه، مثل خواهر، یعنی مثل که مادر و خواهر سرم حرام باشه. این را زهار میگه که پس برای سیاست خود بدون ادای کفاره نزدیک شده نمیتونه. تا که کفاره را ادا نکنه، این نمیتونه که پس به سیاست خود نزدیک شود. افسوس است که جهالت و نادانی در جامعه ما آنقدر ریشه گرفته که مردم از این گپا خود قطعا خبر نداره. سالا قسم میخورن که ما به زن خود نزدیک نمیشم، ایلا را نمیفهمه که چی رقم قسم است. البته میگه عادی قسم است، حالان که اگر یک کسی به از زن خود قسم بخوره که 4 ماه یا از 4 ماه اضافه من نزدیک نمیشم، این آدم اگر در درون 4 ماه پس رجوع میکنه باید کفاره بده، 60 مسکین طعام بده یا غلام آزاد کنه. غلام خو نیست، یا است که 2 ماه پی در پی روزه بگیره. این احکام هیچ کدامشان نمیفهمه. یک زندگی نعوذ بالله حیوانی روان است، بدون از اینکه تو بگویی مسلمان هیچ عقیده به دین خود نداره و گویی مراجعه به عالم یا به دین هم نمیکنه که حکم شریعت چی حکم میکنه. منظورم است که یک تعداد مردم زنای خود به صدها مرتبه طلاق داده، باز نگاه کرده. این مردم بر علاوه که مرتکب زنا میشه، چرا که 3 مرتبه در اوقات مختلف زن طلاق بدی و زن از پیش جدا شد، دیگه سری تو حرام میشه. حالی نزدیکی و صحبت و خلوت کلش سری تو حرام است. بر علاوه
وقتی این گپ میفهمه و چی در نظر نمیگیره، لحاظش نمیکنه، این سر دین الله و حکم الله استهزا میکنه، چرا که حکم الله برش هیچ معلوم نمیشه. اگر کسی این حکم الله را نادیده بگیره، نعوذ بالله هیچ اهمیت نده، کافر است. بازو زن نکاحش قطعش به هیچ وجه نمیشه، چرا؟ به خاطری که حکم الله را حقیر دانسته و حکم الله را نادیده گرفته. مشکل اینجا است که نه زن از احکام خبر می باشه و نه مرد از احکام خبر می باشه. چند سالا اینمی ترگپا در بینشان صورت گرفته می باشه، بازم امو زن است. حالان که طور نیست. دین اسلام به این خاطر که جلوگیری از ظلم و زیادت بکنه، زنا باید معلومات داشته باشه که اگر یک شوهر قهر میشه، مثلا زشت میگه، لطوکوب میکنه، دین مقدس اسلام برش حد مقرر کرده. تو نیست که هر دفعه طلاق بدی و طلاق بدی طلاق بدی. برای جلوگیری از اینکه ظلم سری همین طبقه مظلوم صورت نگیره، زاید از 3 طلاق کسی داده نمیتونه. 3 طلاق داد، زن از پیش جدا شد، ولو که هر قدر اولاد داشته باشه. یا اکثری زنا به خاطر از اینکه من اولادی خود اعلان نمیتونم، تن داده به این که نعوذ بالله بان قطعی زندگی بکنم. خبر نداری که اولادی تا اینجا غمش میخوری، غمی خود نمیخوری که در جهنم میری. الله متعال تو را عذاب میده. اولاد چی به دردت میخوره که تو در جهنم بری؟ انسان که هر قدر کوشش میکنه اگر اولادم پیدا میکنه، به خاطر که اولاد سبا روز بر انسان دعا بکنه، به درد انسان بخوره، نه که به خاطر اولاد خود انسان داخل جهنم شود. این موضوعاتی است که بسیار زیاد واقع شده، ولی با تأسف مردم احکام الله برش بسیار سبک معلوم میشه. صراحتا حکم موسیقی را شنیده که حرام است، لیکن هیچ دقیقش نیسته. میگه کی گفته ایره؟ من خیلی خوشم میاد، نعوذ بالله. این کفر است، چرا که استهزاء به حکم الله میکنه، مسخره به حکم الله میکنه. در ورا که در موترا برش تقریر شده، تبلیغ شده، باز آمود قصهش نیست، قصدن عمدن همی کار میکنه و میگه که کیست که مرا منع کنه. هرگاه اینمی کلمه از دانت برآمد که کیست مرا منع کنه، آدم کافر میشه، چرا که تو حکم الله را نادیده گرفتی، حکم الله را سبک شمردی. مشکلی نیست که مشکل ما است که ما همیشه به دین تن نمیدیم. محض به کلمه گفتن خدا مستحق جنت پنداشتیم، مثل که یهود عقیده را داشتن پشت سر میآید. به این طور نمیشه. پابندی و تسلیم شدن به نظام الله تقاضای زیر داره که انسان در تمام بخشای زندگی خود تسلیم به حکم الله متعال باشه. ببینید بنی اسرائیل یک حکم الله را فقط ایله جور کردن، الله متعال شکلشان تغییر داد، تبدیل کرد شکلشان به شکل شادی. چرا؟ حیله ای را میگه که تو خود در حرام میرسانی، لیکن به لباس حلال مردمی تو وانمود میکنی که اینی کار رواست، حالان که در اصل مقصد چیزی حرام است. در حیله می رقم می باشه. شادی هم ظاهر شکلش انسان است، اما حقیقتش انسان نیست. پس کسی که در احکام الله این قسم معامله را انجام میده، یا عیناً مثل یهود وارث. این جدا موضوع است که پیغمبر علیه السلام دعا کرده که امتش به طور مکمل مسخ نشود. به طور انفرادی مسخ میه، به طور مکمل امت رسول الله مسخ نمیشه. دعا کرده. وگرنه اعمالی که ما مردم امروز انجام میدیم، مختلف حیله ها را برای دفع زکات مردم حیله میکنه. چیسته پیسای خود در سنوها و در بچه ها تقسیم میکنه، باز وقتی که یک ماه تیر شوه از او سالش پس رو جمع میکنه، از پیشان میگیره، به این خاطر که زکات سر واجب نشوه. یا گیروی سود میخوره و 1000 پر در دکان و در خانه گیروی کرا میمانه. این کلش حیله بازی هاست. الله علما را هدایت کنه که مردم یک کمی وضاحت بده و مردم بدانانه که نشوه نعوذ بالله موجب هلاکت ابدی انسان در آخرت شود. یقینا به دین الله استهزا کردن و دین الله را سبک شمردن این بسیار خطرناک است، چرا که از این واقعه بر ما واضح میشه. اولی آمدیم که حیله اسقاطی که ما مردم میکنیم، اول خو باید گفته شود که سند نداره، دلیل نداره. ولو که 1000 عالم ای را انجام داده باشه، 1000 عالم قول و فتوا داده باشه، تا که مدرک و سند از کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم نداشته باشه، قابل قبول نیست. اجماع و قیاس دلیل اثبات نیست و دلیل اظهار است. اصل حکم سری قرآن و حدیث ثابت شده می باشه، اجماع میگیره او را آشکارا میکنه.
مجتهد که قیاس میکنه این میگیره و حکم ثابت شده توسط قرآن و حدیث او را ظاهر میکنه. اجماع و قیاس ثابت کننده حکم نیست. از او خاطر حیله مروجهی که فعلا مردم ما میکنه از سر سند و بنیاد نداره. این از دروغ علما میگه، کتابا نوشته کرده باشه، لیکن سند و دلیل طلب بکنیم. در غیر از او این حیله ها باعث ازی میشه که مردم تکالیف الله را و مکلفیت های الله را انجام نده، نه نماز بخوانه، نه روزه بگیره، نه کدام ذمه‌واری دیگر ادا بکنه. چرا؟ به خاطری که مردم میگن مولا صاحب بازیله میکنه از ذمه ما ساقط میشه. پس این یک نوع دعوت به سوی نه عملی کردن احکام الله است و این بسیار مفاسد بزرگ داره. بر علاوه که در جنازه اسراع یا جلتی کردن ضروری است. رسول الله صلی الله علیه و سلم بسیار تاکید میکرد که جنازه زود شوه، تاخیر در جنازه میاد. دیگه است که اونجا معامله قرض که مهمترین موضوع است برای مرده، که حتی رسول الله جنازه را نمیخوان تا وقتی که کسی قرض یک جنازه والا را در ذمه خود نمیگرفت. ایره کسی هم در قصهش نیست. بعد از او باز امی حیله را که میکنه از مال مشترک میکنه، او مال تا تقسیم نشوه برای یک امر قطعا نه صدقیش صحیح میشه نه در کدام حق ادا شده میتونه تا که تقسیم نشده باشه. افسوس است که ما این دین چه قسم فهمیدیم و چه قسم عملی میکنیم. ما ایران به این ماندیم که آخر ما به شریعت چه رقم خود تسلیم کردیم. الله رحم بکنه، نه زنده ما در حالت قرار داره که مطابق شریعت حرکت کنه، عمل بکنه، و نه در حالت مردگی. ما در هر حالت ما در بدر هستیم. این کلش گپای است که قطعا درست نیست و در دین وجود نداره. الله متعال مذمت یهود به می خاطر بیان کرده. اونجا فجعلناها نکالا لما بین یدیها و ما خلفها. قرآن کریم میگه این قصه را ما عبرت جور کردیم برای مردمایی که در دور پیش بودن و او مردمایی که غایب بودن، و موعظه للمتقین. مراد از او مردمای دور پیش و غایب در مو زمان که بود به او خاطر او مردما را گفته، و مراد از متقین امت رسول الله صلی الله علیه و سلم است. یک امتیاز است. الله متعال را موعظه گفته و از او چیزی را میگه که تو را منع کنه از امر زشت، امری که سبب ضرر و زیان و تکلیفیت است، تو را مانع شوه، او را به نام وعظ یاد میکنه. ما باید بداریم که ما را در زشتی و تکلیف و ضرر چی واقع میکنه، باید از این خودداری بکنیم. و کدام است؟ سستی و تنبلی کردن یا ایله‌بازی کردن در نه اجرا کردن حکم الله، که یک حکم الله سر ما در ذمه ما هست و ما تلاش کنیم که او را چی رقم ساقط کنیم هم حکمه که عملی نشوه. این طور حیله قطعا ناروا و نادرست است. و این حیله نیست، این خداع است، یعنی فریب دادن است. حیله ها دو قسم است. یک حیله روا موجود می باشه. حیله روا مثل که ما دیروز براتان گفتم، رسول الله صلی الله علیه وسلم برای ازی که کسی در سود واقع نشوه که خرمای بیکاره را در مقابل خرمای خوب بده، لیکن چون که جنس یکی است، تفاضل در جنس نارواست. در 6 چیزی که در حدیث آمده، مثلا پیغمبر علیه السلام خرما را، کشمش، گندم، جو و دیگه طلا را، نقره را، در یک حدیث نمک هم آمده. در یا وقتی که تبادله میشه، در تبادله جنس و جنس اگر تفاضل در بین بیاید زیادت، این نارواست. اگرچه یکیش بیکار است یکیش خوب است. از همون خاطر پیسه خورده اگر کسی در پیسه کلان تبدیل میکنه، افغانی به افغانی، تفاوت در بینش بیاید، این در جمله سود میره. طلا تو میگیری طلایی که زیور است و طلایی که زیور نیست، یکیش کم است دیگهش زیاد است، تبدیل میکنی، بازی سود است. از او خاطر پیغمبر علیه السلام میفرمه به خاطر ازی که اینجا در سود واقع نشیم، خرمای خراب بفروش به پول. مثلا یک سیر خرما را میفروشی به 100 افغانی، باز قطعی 100 افغانی نیم سیر خرمای خوب میگیری. اینمی قسم طلاست. طلایی که زیور نشده و قیمتش 1 لک افغانی است، مثلا 10 گرم داری به طور مثال، لیکن تو میری آلی طلایی که زیور جور شده او را میخری، او 10 گرم بود، آلی تو 5 گرم زیور شده را میخری. این را باید با پیسه بخری تا که تبادله جنس میشه. جنسی که باشه زیادت حرام است. پیغمبر علیه السلام از این منع کرده. این در سود میه. اینی را حیله روا میگه. حیله امور میگه که به یک امر خفی به چیزی مباح تو خود برسانی. اینجا به یک امر خفی به چیزی مباح خود رساندی. از او خاطر یکی خداع است، یکی حیله است.
خدا یا حیله که نعوذ بالله آدم ده هدف ناروا میرسانه، یا هدف درست است خو وسایلش نارواست، این کلش ده خدا یا حیله ناروا شمار بشه. حیله روا اونموسته که برای تعمیل حکم الله متعال توی طور وسیله را در کار میگیری که اون مباح است. مثل که اینجا تبدیل چی را میکنی؟ خرما را در خرما میکنی، لیکن اسباب روا را در کار میگیری که میفروشی خرما را در پول، بعد از او توسط پول تو خرما را میخری. کسی که تبادله پول میکنه، مثلا اول پولی کلان بگیره کلدار بخره، بعد از او توسط کلدار پولی خردی افغانی را بخره، چرا که در بین اردو جنس تبادل چی تغییر بیا، یکیش کلدار شوه و یکیش هم چی افغانی شوه. مثلا تو میگیری توسط پولی کلان کلدار میخری، مثلا قطعی 100 افغانی تو 1000 کلدار میخری، لیکن باز میری قطعی 1000 کلدار 120 افغانی خورده میخری. این پروا نداره به خاطر که تبادله جنس میه. این گپا الحمدلله در شریعت بیان شده، واضح شده، مردم خود بفهمانه. صرافا کسی که کدام معامله را میکنه، علمی که تعلق به اون معامله داره باید معلومات داشته باشه که باید اینمی کار برای رواست و اینی کار برای من نارواسته. امی طلب العلم فریضتون که میگیم، طلب علم فرض است. مراد از علم کدام است؟ اما علم ضروری که متعلق خودی است و تو برش ضرورت داری. از او خاطر زن و شوهر علم طلاق باید داشته باشه، در کدام صورت این سرم حرام میشه، در کدام صورت روا میشه. یک آدم که بیع فروش خرید و فروش میکنه، علم باید داشته باشه که اینی معامله ما حرام است و اینی معامله ما حلال است. افسوس اینجاست که امروز ما علم خاص میکنیم با ملاسب علم بکنه خیر و خلاص، ما ضرورت ندارم. ما خود دیگه علما را بگذاره، علم عقیده را که فرض کلگی است، هیچ کس از پیش مستثنا نیست، نه مرد نه زن. علم عقیده را، علم توحید الله را، علم یکتاپرستی الله را، علم به ملائکه را، علم به کتابای الله، علم به پیغمبرای الله، علم به روز آخرت، علم به تقدیر، این از امور فرضی است، یعنی فرض عینی است، هیچ کس از پیش مستثنا نیست. مرد باشه یا زن باید این را یاد داشته باشه. همین قسم علم در مورد نماز ما که نماز ما فرض است، چه قسم خوانده شود، این سر ما فرض است، سر زن و مرد. اما افسوس است که در جامعه ما آنقدر نعوذ بالله جمود، آنقدر بی‌توجهی به علم است که هیچ پرسان نکن. ما خو فکر میکنیم که زنا خو حتی یک حرف هم یاد نگیره، یا خو بیخی مستثنا هستند و اسلامیت ما در این تکمیل میشه که ما زن خود از خانه نکشیدیم، فقط اینمی قدر ایرا افتخار میدانه، حالا که افتخار نیست. افتخار دایسته که انسان پابندی دین بکنه و در بین مزاحمات و در بین موانع تو دین عملی بکنی، یعنی برای تو موانع موجود باشه خود تو سری دین عمل بکنی، دین بفهمی. این افتخار است. افتخاری نیست که آدم یک کسی را بند کنه خلاص بگویه که این چیزا یاد نداشته باشه، حتی از نماز خود آگاهی هم نداشته باشه. این بسیار مهم است. سیاست است، مریضی ماهواری سرش میاد، ولادتش میاد. شما باور به الله بکنی که همین کم است دروغگوی نشم، از 500 مورد خازمه سوال شده، اما کمش بگویم که سیاست سوال کرده که من تا اولی را اینطور فکر میکردم که ولادت شوه باید 40 روز بیشینم نماز نخوانم، تا 40 روز من نماز نمیخواندم. حالا که طور نیست. 40 روز این میعاد آخری اگر مریضی دوام کرده است، اگر مریضی در دهش و پاک شد، یک زن پاک بشه، بعد از نمازهای خود میخوانه، روزه میگیره. سالا زنان نشستن احکام الله را عملی نکردن از دست چیز جهالت. و این موضوعات خو کسی در تقریرام نمیگه، در جمعه هم نمیگه. و یک مرد اگر پیش عالم برای سوال بکنه، این خو برش عیب معلوم میشه. زن از عالم سوال کردن این خو بیخی نعوذ بالله زنا فکر میکنه مردم. حالا که در زمان رسول الله چون دین اعتبار داشت، چون اهمیت آخرت پیشان بود، فاطمه بنت حبیش رضی الله عنها نیا پیش پیغمبر علیه السلام میگه یا رسول الله من مریض میشم و پاک نمیشم. پیغمبر علیه السلام میگه این ترکو طریقه را برش نشان میده تا این اندازه را که در تشت بیشی، تا این اندازه را که معلومات شوه که کدام قسم خون است. و در صدد ازی بود که 1 ساعت سر ما تیر نشوه که ما دین خدا یاد نداشته باشیم یا سر ما نماز فرض باشه و ما نماز نخوانیم. امروز بی باکیست، جور تیار مردم نماز نمیخوانه. دیگر خب بگذار تا که ما دمی جهالت و تاریکی زندگی خدا اختیار کردیم خدا فقط منافع خدا در عینک خود دیدیم، باز تلاش هم نکردیم. به هزارها نفر آلی امی
گیروی از طریق امی گیروی را سودن میخوره، لیکن خود آرام میپرته، پشت دلیل نمیگرده. اگر کسی برش بگویم که مردکه اینی حرام است، میگه من از یک ملا سوال کرده، ملا گفته که چی هسته، بگه او برم حلال است. نمیگه. ما پیغمبر علیه السلام میگه ان الحلال بین والحرام بین و بینهما مشتبهات. حلال واضح است و حرام واضح است و در بین حلال و حرام امور مشتبه است. پیغمبر چی میگه؟ فمن اتقى الشبهات، کسی که از چیزای شبهه دار نگاه کرد، فقط چیست؟ استبرأ، یقینا او براءت داد خدا لدینه و عرضه، ام دین خدا نگاه کرد، به خاطری که در امر مشتبه شده میتونست که امو حرام میبود در حرام واقع میشد، خدا براءت داد. و ام عرض خدا، بروی خدا مردم سرش گپ نمیزنه که فلانی این کارا میکنه. مردم میگه که آدم اینی جد تنها یک اشتباه بوده می کار ترک کرده، این طور حلال خور است. آبرو و عزت خودم نگاه کرده. امروز مردم در قصه حلال و حرام نیست، در قصه از این نیست که من دین چه قسم عملی میکنم. منظورم است که حیله بازی ها در احکام دین این موجب کفر انسان میشه، بس اوقات از دین بیخی خارج میشی که سر دین الله استهزاء و مسخره میکردی. منظورم می بود که یک تعداد مردا زنای خود به صدها مرتبه به نیتی طلاق داده. این گپا نیست که اعصابم چی شد خراب شده بود یا من قار شده بودم. طلاق واقع دم وقت میشه، تا که اونطور نشوه تو طلاق نمیدی. این حیله ها را به خود جور کرده نمیتونه، پیش الله متعال رفته نیستی. تو اگر واقعا روزی که تو ازدواج میکردی لا اقل یک مراجعه به پیش عالم میکردی که می زن توسط چی چیز به من حلال شده، این زن خب بیگانه بود. اگر از این پیش بدون ایجاب و قبول که من گفتم زن بگویه که من نفس خدا به نکاح صحیح شرعی در مقابل اینی قدر مهر به تو بخشیدم و او بگویه که من قبول کردم، اینمی یک لفظ، امی یک لفظ برای از این انسان اینی زن حلال کرد. از این پیش حرام بود، اگر گیر میشد سنگسار میشد، قتل میشد. امی لفظ است که انسان هم کافر میسازه و هم مسلمان میسازه. امی لفظ که برای تو حلال ساخته، این امی لفظ حرام هم سرت میسازه. اگر گفتی که برو تو مثل مادرم باشی، خلاص تشبیه دادی به مادر، یعنی مثل که مادر سرم حرام باشه تو هم حرام باشی، آل زهار شد. تا وقتی که غلام آزاد نکنی یا 2 ماه پی در پی روزه نگیری به زنت پس نزدیک شده نمیتونی. مفت گپ نیسته که تو خلاص. مردم که یک دفعه نکاح کرد برو بخیر دیگه، هر قسم معامله که آمده امو زن است امو حال است، بیخبر از اینکه ما چی کردیم. ما خب بارها همی گپا را تکرار میکنیم که او ملت او مردم اگر به دین عقیده داریم بیایی که موضوعات دین بفهمیم. زن و شوهر وقت ازدواج میکنه لا اقل امی قدر بفهمه که مسئولیت مرد در برابر زنش چی است و مسئولیت زن در برابر شوهرش چی است. شما باور به الله متعال بکنید هیچ زندگی را حتی نمیفهمه که چی حالات است. الله رحم بکنه. این مو موضوعاتی است که ما سر دین استهزا نکنیم، سبک نشماریم حکم الله را. حکم الله کسی توی طور نگو پیش من خوب شاید 1000 بهانه بکنی، 1000 گپ بزنی که من اینطور گفتم. معامله طلاق، معامله زهار، معامله ایلا، قسم خوردن از نزدیک شدن به زن، این معامله بین خود تو و الله است. بین تو و الله است. از الله گم نیست، از الله پنهان نیست. دیگه به مردم اگر بگوی اگر نگویی، پیش ملا اگر بری 1000 فتوا برات بده که بری تو حلال است، نمیشه حلال اگر تو طلاق داده بودی. اگر 1000 دفعه ما برات فتوا بدم، آن چیزی که پیش خودت است و پیش الله متعال است. از او خاطر منظوری بیسته که احکام الله را به مسخره نگیریم. بنی اسرائیل جور نشیم که الله مسخه میکنه. الله خواره در دنیا مسخه میکرد، ما شما را نعوذ بالله در آخرت مسخه نکنه که در اینجا در زمره مؤمنا بودیم، اونجا نعوذ بالله در زمره کفار باشیم، با طمع جنت برویم در جهنم. الله نگاه کنه ما و شما را. و اذ قال موسی لقومه، قابل یادآوری است در آن وقتی که میگه موسی علیه السلام برای قومی خود. سوره بقره که نامش بقره مانده شده بود به می خاطر اهمترین موضوع در این جمعی بوده. منظور چیست؟ منظور است که الله متعال عقیده توحید میخواه در مغز انسان کارگر شود و در یک گوشه بدن انسان شبهه شرک باقی نمانه. هیچ نوع گپ در یک شنگ قلبت باقی نماند در مورد یکتاپرستی الله متعال. از همون خاطر است ما میگیم که
یک دفعه ترجمه قرآن کریم ما موحد نمیشیم. این را یاد داشته باشید و نمیفهمیم. ما 10 دفعه که در درس قرآن نشستیم، 10 دفعه ترجمه را مکمل شنیدیم، بعد از او باز میفهمیم که توحید الله چی است و در مقابل شرک چی است. بعد از او ما میفهمیم. محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله، عالم برجسته که در موضوع توحید کتاب نوشته کرده و امروز کل علما از همون کتاب از او استفاده میکنه. کدام مقام و منزلت که حاصل کرده به خاطر همین کتابش است که در موضوع توحید واقعا به شکل تفصیلوار و به شکل خیلی واضح بحث کرده. هر کسی که پشتی سر آمده رو ایسته از کتاب از او استفاده میکنه، در بخش توحید موضوع نوشته میکنه. خو امروز استعمار جهانی آنقدر کار کرده که از کدام کتاب که ما توحید خوب میفهمیم، امو شخص برای ما یهود معرفی کرده، برای ما نعوذ بالله شیطان معرفی کرده، حتی کتابش مطالعه نمی کنیم. و یک شخصی هم از همین مخالفین، از همین بدگویا مرد شده نمیتونه که انتقاد سر یک بگه موضوعش یا یک عنوانش گرفته بتانه. چرا؟ به خاطری که کلش مستند به آیت قرآن و حدیث صحیحی که رسول الله صلی الله علیه و سلم، و جز از یک موقع، یک جای که او رم حدیث سندش صحیح است، متنن صحیح نیسته، که نسبت شرک به کی شده؟ به آدم و حوا علیهم السلام. شرک او را شرکی در اسما میگه که در نام شرک کرده. حالا که گپ صحیح نیسته، 6 دلایل داره. انشاءالله اگر کدام وقت موقع نصیب شد او را ما تشریح کنیم، به خاطر که اکثر مردم ها کتاب توحید که وقتی مطالعه میکنه در اونجا یک نوع اشتباه برش پیدا میشه. از او خاطر موضوع توحید و یک تا پرستی الله متعال بسیار مهم موضوع است. الله متعال میخواه بنی اسرائیل از شایبه شرک بالکل بری بسازه، پاک بسازه. شایبه شرک کی آدم بری میشه؟ که غیر از الله متعال از هیچ کس در هیچ ناحیه خوف چی را نداشته باشی، ضرر نداشته باشی و طمع نفر غیر از الله متعال نداشته باشی. اون وقت توحیدی تو تکمیل میشه. اگر ما از کفتری شاید و شمشیره ترسیدیم، اگر از چیناری پنجه چینار ترسیدیم، اگر از یک درختی که به نامی بگوی ملنگا و تازگل و زیرگل و چلگزی بابا است، از او درختا ترسیدیم که چوبش زده نتونستیم. اگر از چوب زیارت ترسیدیم که اینی را میده کنم یا این را ما بسوزانم حتما یک چیز سرم میشه، در این وقت ما توحید ما پخته نیست، در نعوذ بالله در قلب ما شایبه شرک موجود است، به خاطری که تو خوف داری از همین ناحیه. و ما گفته بودیم که توحید ای را میگه که مالک نفع و ضرر فقط و فقط کیست؟ الله. ابراهیم علیه السلام زمانی که او مشرکین میترسانش از نعوذ بالله معبودای باطل خود، او میگه عجیب است، من بجز از الله متعال از هیچ کسی دیگری ترس بگه ندارم. شما باید بترسی که مخالفت الله را میکنی، من چرا بترسم از معبودای خود ساخته شما؟ تا زمانی که بند و قدیر پخته کده رایی بودی از پیش سیدا و آقا و ایشانا، تا زمانی که میرفتی در زیارت چکر میزدی و لطه می آوردی در گردن بسته میکردی، تو واری مشرک دیگه کس نیسته. توحید موحید نیست. 1000 دفعه لا اله الا الله محمد رسول الله را بگو، این توحید نیست، این شرک است و تو مشرک میموری. اگر می تار در گردنت باشه تو مشرک میموری. من نمیگم، رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه، در حدیث بیتر آمده. این موضوع توحید است. الله متعال میخواه که بر اسرائیل در قلبشان شایبه شرک باقی نمانه. مالک نفع و ضرر فقط و فقط الله است. گوساله پرستش شده، اصل پرستندهش هم فرعونی است، چون که بنی اسرائیل قطع همسایه بود و بیگارکشش بود. در عظمت گوساله دوام پیدا شده بود. اگر در پالی هندوها زندگی کردی، امو در مندری هندوها پیش تو قدر داره، امیالی در امثال پیشش قدر داره، پیش بسیار مسلمان ها قدر داره، هندوها قدر داره. دختری جوان و بچه جوان برش نشسته می باشه، بخت خود سعی کده رویست.
طالع خود سرشتهی کرده رایست، سرنوشت خود به او سپرده. ما اینطور مسلمان هم داریم امیالی فعلا. مسلمان خوبان، این مسلمان نما را، این جادوگرای خوبسا را خوبان، به یهود هم مردم میره، به هندو هم میره میشینه میگه سرنوشت مسیح که ما چی رقم میشه، آینده ما چی رقم میشه ببینه. بری امیالی که قطار نشسته است در پیش بعضی جادوگرا، همینجا نزدیک است، دمی تایمانی 4 دوبرا هم است، قطارا نشسته است. یکیش میگه کارم بند است، تو اعلا کننده کار کیست؟ اعلا کننده بخت کیست؟ آیا یک سید و پیر میتونه که بخت اعلا کنه؟ کار برات پیدا کنه؟ اگر این بدبخت و خبیثی کارا را میتونه، خیر چرا یک کاری کلان نمیتونه سری کفار، یک انفجار در کفار بکنه؟ خیر آخر همی شرک و توحید چی را میگه؟ اینی مردم که اونجا رفته، به کدام نیت رفته؟ کی مالک نفس رفته یا نرفته؟ شما باور بالله بکن، اگر ایمان همی قدر دهش باقی بمانه. من اطاع عرافا فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد صلی الله علیه و سلم. سخن رسول الله صلی الله علیه و سلم، سخن رسول الله پیش مردم عادی معلوم میشه، عادی. به خاطر یک موضوع 10 نفر میره، 10 نفر در پیش همیتور جادوگرا میره، تصدیقشان میکنه. باز میگه من مسلمان هستم. تاسف نیست دین اوز یکی از جنابان نوشته کرده خودشان مولا بود، از خطش فهمیدم که مولا بود. میگه کسی که کلمه طیبه میخونه ایره چطور تو مشرک میگی؟ چطور مشرک نگویم که میره اونجا تصدیق میکنه یک شخص سرنوشت زندگی خود سر ازو تعیین میکنه. من نمیگم، رسول الله میگه او را. بفهمی قرآن به خاطر چی آمده؟ عقیده توحید الله پخته کردن به کار است. یک دفعه ترجمه نمیشه، 10 دفعه ترجمه. مکمل قرآن بشنویم بعد از او میفهمیم. به خاطر ازی که مذمت شرک چقدر بد است او بر ما واضح شود. شرک او بر ما واضح شود. قرآن شرک چه قسم معرفی کرده و چقدر تاکید سری توحید الله کرده. الله متعال میخواست توسط موسی علیه السلام از گوشه دل بنی اسرائیل عظمت و بزرگی گوه چی کنه؟ از بین ببره. چرا؟ اگر در پیش روی ما و شما یک زیارت چپه شود، قطع بلدوزر بگیریم خشتا و همی گنبتایش او طرف بندازیم، اونو وقت باز ما میفهمیم که اینی زیارت این چیز نمیتونسته، این چیز نمیتونسته. این مسئله دین است. رسول الله صلی الله علیه وسلم علی رضی الله عنه را مقرر کرده بود که یک قبر بلند نمانی که از یک بلست بلند باشه که تو را بگذاری، مکمل محو میکنی. ابی الحیاج اسدی میگه چیسته؟ تابعی است، شاگرد علی رضی الله عنه است. برش میگه تو را مامور نسازم به اون ماموریتی که مرا رسول الله موظف کرده بود. و کدام ماموریت بود؟ گفت برو در یک جای تو تمثال نمانی، جایی که مجسمه و تمثال باشه کلش از بین ببر. این وطن اسلامی باشه، این صورت ها و مجسمه هر قوم کلانش بگه تصویرایش در کجا بند میشه، مجسمهایش در چوکا جور میشه. این کدام مملکت اسلامی است؟ این کدام دینی را اجازه میده؟ این کدام قانون قرآن است که در چوکت مجسمه نصب شود؟ علی رضی الله عنه میگه که تمثال نگذاری و قبری که بلند از یک بلست باشه او را نمانی، کلش محو کن. چرا محو کنه؟ به خاطر که وقتی سر یک قبر بسیاری طور چت مجلل باشه، ایطوری بگه قندیلا ویزان باشه، خود به خود سری تو عیبت میاره که قبر خدا نه، صاحب چقدر عظمت داره. خود به خود سری تو عیبت میاره. تو به جای از اینکه عقیدت به الله یکی برابر شوه از این زیاد میترسی. به این چقدر عاجزی میکنی؟ به می قبر چقدر عاجزی میکنی؟ توحید ای را میگه. افسوس است ای کاش که کتاب الله در روز قیامت خو جواب دادنی است می علمای ملاها، این ملاهای قوم پرست، این ملاهای تنظیم پرست که یک روز زبان خود به دین الله، به توحید الله باز نکردن. هنوز عورتای
تنظیمای سیاسی را پنهان کرده رایستن، برای از ها هنوز دلایل ارائه کرده رایستن. پیش الله رفتن است ان شاء الله که الله با قطعا محاسبه میکنه که مردم ملت با کدام شرکا مبتلا کرده، با کدام شرکا با عکس تعظیم میشه. ورق ترجمه قرآن کریم مردم میکنه و مردم خو لیکن کس مرد باشه عکسی کسی که در جای چسبیده باشه بکنه. او سال امیال فعلا موجود است نه، یعنی شاگردم است. ورق ترجمه قرآن کریم یک شنگش سری یک عکس آمده بود، یک رقم لد کرده بود که تو عکسی فلانی خانه تو پنهان کردی. این پرستش نیست؟ بگوی شاخو نداره پرستش، یعنی را پرستش میگه. نه موترید از عکس خالیست، نه خانید، نه دفترید. الله را پرستش میکنی یا مخلوق الله را؟ کدام میشه؟ نافع و ضرر رساننده کیسته؟ نجات دهنده کیسته؟ ما تصویر بازی در کدام سر حد رسیده؟ دین چی میگه؟ این حالات قرآن کریم است. ما باید شرک از گوشه گوشه قلب خود دور کنیم. گوشه گوشه قلب خود. چطور دور میکنه؟ و اذ قال موسی لقومی، زبانی که میگه قابل یادآوری است در آن وقتی که میگه موسی علیه السلام برای قوم خود. اول تبلیغ برای قوم است، حقی قوم است. دمونجا کلان شده ای، لا اقل تکلیفیت زحمتی تم قوم کشیده، از او خاطر به قوم اول خدمت بکو. در قرآن کریم هم میگه وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم. بترسان قومی خدا. عالمی که در کدام جای علم حاصل میکنه باز برش خب هر چیز مهیا میشه، قومی خدا میمانه، میبینه که قوم در کدام بدبختی مبتلا است، پیش الله جواب میده. اول باید قومی خدا تحذیر بکنه، بترسانه، به خاطر که حق داره سرش. موسی علیه السلام هم به قوم خود میگه ان الله یأمرکم. موسی علیه السلام نمیگه من شما را امر میکنم. چی میگه؟ الله متعال شما را امر میکنه، الله شما را امر میکنه. بعد بر اسرائیل میدانست که حکم الله هست. یک، ان تذبحوا بقره، که شما ذبح بکنی گاوه. قالوا گفتن اتتخذنا هزوا، تو ما را میگیری بر مسخره گیری؟ یعنی گاو خود پیش ما قدر و عظمت داره، ایره ما به دست خود بکشیم چی؟ هندو را بگو تو که گاوی تا بکش میکشن. در هندوستان گاو که در سرک اگر آمد استاد شد کسی پایین نمیشه که او را دور کنه تا که خودش حرکت نکنه از سرک. به هزارها موتر استاد میشه، کسی پایین نمیشه که گاو از سرک دور کنه، خودی گاو باید بره. اگر اموجه خو کرد موترها استاد است، موترها به استاد است، آره نمبرش نمیکنه، به خاطر که عظمت گاو پیششان است. بنی اسرائیل به موسی علیه السلام میگه تو سر ما ریشخند میزنی؟ مثل که آلی کسی را امر بکنی که سالا گنبتی بابا کلانش موجود است. مصیبت خود وطن ما ایسته که هر کس همو پدر کلانی خدا بگوی بابا نام سرش مانده زیارت شده، بابا سرش نام بمان خلاص زیارت شده. آلی اگر امو را بلدوزر بند کنی که امی موجب شرک مردم شده، ما بریم مزاره با دست خود ویران کنیم. اینی چی میگه دی؟ چی میگه قلعه مراد بیک که افواهات دروغه مردم چسبانده که بلدوزر اینجا کار نکرده، کی نکرده؟ بده بلدوزر به من که در 3 دقیقه خاکش میوردارم نمیوردارم. بلدوزر کار نکرده چی شده؟ ای خود ای صاحب قبر کدام قدرت داره، توان داره؟ تعجب است. اینیالی اگر تو بگی که همی زیارت چپک کن مردم چی برات میگه؟ سرورش خند میزنی؟ ایره چطور چپک کنم؟ بنی اسرائیل هم اینطور میگفتن به موسی علیه السلام. قال اعوذ بالله، موسی علیه السلام میگه پناه به الله میبرم ان اکون من الجاهلین، که من از جمله نادانا باشم. استهزاء و مسخره کردن یا حکم به این طور امور کردن کار نادانا و جاهلا میباشه، اما من جاهل نیستم. استهزاء سری کسی کردن جاهل میباشه. چرا؟ اگر او جاهل نباشه در کدام مستوى قرار داری؟ تو در کدام منزلت قرار داری که دیگر تحقیر میکنی؟
کلگیر الله پیدا کرده، تو رم الله پیدا کرده، او رم الله پیدا کرده. تو چرا استهزا سر مخلوق که الله استهزا نمیکنی؟ چرا بقره چرا ذبح میشه؟ دو وجه است. مفسرین دو نظر داره. یک تعداد مفسرین میگه واقعیت طوری بود که در بنی اسرائیل یک مرده شد، یک نفر کشته شد. بنی اسرائیل خو قوم بودن، مرده در پیش دروازه یا پیش دروازه قلعه یک قوم انداخته شده بود. صبا اقربای از او رفتن مرده را گرفتن، ادعا کردن سر قوم که امیا قاتل امی مرده هستن و آمدن قسم میخوردن که یکی ما ای را قتل نکردیم. نزاع شروع شد، قریب که گپ در سری جنگ هماهنگی شروع شود. ما بین خود مشوره کردن که بیای جنگ نمیکنیم. موسی علیه السلام موجود است، پیغمبر الله، میریم پیش از او تا که موضوع حل شود. از او خاطر آمدن پیش موسی علیه السلام. الله متعال فرمان به موسی علیه السلام داد که معلوم کردن قاتل توسط ذبح کردن گو میشه. یک نظر است. اصل قصه سرش در آخر است و از قتلتم نفسا فادارأتم فیها پشتی سر میه و این آخری قصه است که در اول ذکر شده. یک نظر مفسرین است. دوم نظر که نظری راجح است، نه، مسئله قتل نفس جدا موضوع است، مسئله ذبح بقره جدا موضوع است او دلایل داره برای خود. قاعده است که دینمی سیاق هر قدر داستانایی که آمده که جدا جداست در سرش کلمه از استعمال شده. اینجا از استعمال شده، پشتی سر و از قتلتم اونجا هم از استعمال شد. معلوم شد که هر دوش جداگانه است، یک واقعه نیست، یک است. دوم است قاعده است که هرگاه معامله قتل شود باید قاتل زود معلوم شود، نه ای که 40 سال باقی بمانه. او بنابر روایت ابن عباس رضی الله عنه در بین معامله قتل و ذبح بقره 40 سال است. معامله اونجا گرم است، قاتل معلوم کردن خیلی زیاد عجله طلب داره. اینطور نمیشه که 40 سال بعد باز قاتل معلوم شود. و یا است که یک نفس که او وفات کرده او 40 سال نگاه کرده شود، 40 سال نگاه نمیشه. این سوم دلیل شد. چهارم دلیل است که اگر ما ذبح بقره را متعلق چی زنده شدن قاتل چی مقتول به خاطر ذبح بقره بگیریم، عظمتی گو پرستی خود دل بنی اسرائیل دیگه زیاد میشه که گوی قدر کمال داره که توسط دنبش مرده را بزنی زنده شوه. باز خود دیگه ای گو قابل قدر هم است، باز خود دیگه هم در قلبی از یا عظمتی گو میه. اگر کدام روایت ها آمده در بعضی تفسیرها، روایت سدی سبل العالیه یا روایت کرده و کلش اسرائیلیات است، سندی صحیح نداره. این واقعه جداست و او واقعه جداست. این واقعه جداست. الله متعال خواسته بنی اسرائیل از شایبه شرک پاک بسازه، در قلبشان دیگه خلخل باقی نمانه که قدر از گو بترسن که گو از ذبح بکنیم این خو نعوذ بالله معبودی ما بود حتما بر ما ضرر برسانه و این را به دست خودشان قتل میکنه که در پیش رویشان ذبح شوه تا برشان واضح شوه که گو مالک نفع و ضرر نیست. اصلا مالک نفع و ضرر کیست؟ الله متعال. قال ادع لنا ربك يبين لنا. قال اعوذ بالله. موسی علیه السلام میگه به الله پناه میبرم. انسان خودش مهارت خود ذکر نمیکنه، کمالات ذاتی خود ذکر نمیکنه، عاجزی خود ذکر میکنه. من به الله پناه میبرم از اینکه از جمله جاهلا شام. حتی پیغمبر نیاز به این داره که در معصومیت خود، در مسئولیت خود از گناه به کی محتاج است؟ به الله. به کی پناه میبره؟ به الله. این درس استعاذه گفتن است که ما همیشه پناه به الله ببریم. اگر الله ما را پناه نده نمیتونیم یقینا استوار باشیم سر دین خود، عمل سر دین خود بکنیم. موسی علیه السلام اینطور میگه. نکته دیگه که در اونجا آیات بر ما واضح شد که بدبختی ها همیشه زایده جهل است. نادانی و جهل همه بدبختی ها و نعوذ بالله زشتی ها را به بار میاره. آلی مردم خو اینی را مردم میگه که دلت در یک انجام عمل نباشه باز چی میکنی؟ بگه بانه طلبی میکنی. این را مردم میگه بانه طلبی، گاهی طرف خدا بزن گاهی طرف خدا بزن. از او خاطر خلاص یک گو گفته گو مشخص نکرده سری خود چرا سخت میکنی؟
قال ادع لنا ربک، گفتن طلب کو برای ما از پروردگار خیش. ادع لنا ربک. اگر این بنی اسرائیل امی گپ از سخت مزاجی خود گفته باشه، بعضی مردم ها مزاجش سخت می باشه، طبیعتشون سخت می باشه، افغان هم امی رقم است، مزاج سخت داره، نرم نداره. اگر این گپ گفته که پروردگار خودت، یعنی پروردگار ما، نه نعوذ بالله. اگر این گپ از سخت مزاجی گفته باشه کافر نیستن، لیکن سخت بی ادب و گستاخ هستن. چرا که نسبت رب تنها به موسی علیه السلام میکنه؟ نه، حالان که موسی علیه السلام قبلا گفت که این الله چیسته یأمرکم، الله شما را امر میکنه، الله خود رب شما است. اگر نه که این نعوذ بالله به می خاطر به بیادبی گفته باشن که او خود رب تو از رب ما نیست، یعنی سوال تو را قبول میکنه از ما را نمیکنه، توریسته، بازیا کافر هستن و گستاخ هم هستن. خو الله لجاجتی از یاره، نعوذ بالله سخت مزاجی از یاره بر ما بیان میکنه. خو لیکن بازم به موسی علیه السلام میگه ادع لنا ربک یبین لنا ما هی، طلب کو از پروردگار خود بر ما که واضح بسازه که گو چی است، چی رقم گو است. قال موسی علیه السلام میگه انه یقول، یقینا الله متعال میفرماید انها بقرتون، یک گوی است، لا فاردون، پیر نیست، پیر، ولا بکرن، خیلی جوانم نیست، عوانم بین ذالک، در میانه در بین هر دو صفت است، در بین جوانی و پیری در بین قرار داره. چی میکنه؟ پشت دیگه گپا میگردی. ففعلوا ما تؤمرون، چیزی که مامور شده انجام بده، پشت این و آن کرم طلبی نکنی. پیغمبر علیه السلام میگه شما سختی نکنی که الله سرتان سخت میکنه. اقرا ابن حابس، پیغمبر علیه السلام گفت که الله حج فرض کرده، او خیز که یا رسول الله همه سال یا یک دفعه؟ پیغمبر علیه السلام گفت که اگر ما میگفتیم که همه سال میشد، وقتی دین آمد، مسئله آمد، بیان شد، خیر و خلاص، آرام خود بگیره. باز کرم طلبی مثل بنی اسرائیل وارد نکنه، به خاطری که هر قدر شما سختی میکنه کارم سرتان چی میشه؟ سخت میشه. حالی اینجا مطلقی ذبح کردن مرادشی بود که ددم روی از یا عظمت گو ختم شود. پیش از یا خود امی گوا قدر داشت، از او خاطر هر گوا که میگرفتن خود به خود از قلبشان امو عظمت گو از بین میرفت، میفهمیدن که گو ولای چیزام نمیتونه. لیکن یا شروع شدن که چی رقم باشه چی رقم نباشه. قال ادع لنا ربک یبین لنا، باز گفتن طلب کو برای ما از پروردگار خیش، یبین لنا که واضح بسازه برای ما ما لونها که رنگش چی رقم است. قال انه یقول، الله چی موسی علیه السلام برشان میگه انه یقول، الله متعال میفرماید انها بقرتون، گوی است صفرا و زرد است، فاقع لونها، تیز است، خالص است، لونها رنگش، تسر الناظرین، خوش میسازه بیننده ها را، اینقدر تیز است. گوه که آدم میگیره برای گوشت میگیره. سیسته سوال اول خو یک کمکی در مسئله گوشت ارتباط داشت، چرا که گوشت گوی که خیلی پیر باشه نرمام نمیشه، لذت هم قدر نداره. لیکن همی رنگ در گوشت کدام تاثیر داره؟ هیچ چیز هم نداره. دیگه چی ضرورت به این سوال است؟ قرآن کریم درس بر ما میگه اگرچه سوال گریگوشای حقیقت است، اموری مخفی است، از امو خاطر است که همیشه انسان باید سوال بکنه چیزی را که نمیدانه، اما سوالا برای خود رقم داره. سوالا گاهی تعنتی می باشه، ضدی. ما در این ورقا میبینیم که بعضی سوالا ضدی میشه، اصل مقصد از دیگه چیز می باشه. از ما سوال میکنه اولین چیز ده صحابی کی بود؟ سیرت برو سیکو، خودت میفهمیم، باز اینجا سوال میکنی. ما خو کامپیوتر نیستیم، حاضر جواب نیستیم که هر مسئله فقط در ذهن ما باشه. و علم ایره نمیگه که کسی حاضر جواب باشه، خیر و خلاص. علم ایره میگه که قوه از ایره داره که موضوع را تثبیت کرده میتونه، جواب داده میتونه. امیالی نی، از امو خاطر جوابا دمو فرصت باید داده نشوه، جواب باید قبلا مطرح شوه، بعد از او مستند به دلیل جواب داده شوه. اما میبینی که اینی طور سوالا میشد، ایره سوالای تعنتی میگه، ضدی، منظورش هدفش خود فهماندن نیست یا دیگه فهماندن نیست، منظورش تبکید یا چوب کردن امو نفر است. گاهی سوال به این خاطر است، سوال که او فایده نمی داشته باشه، صحیحه که تو مقصد داری، اراده داری، لیکن سوال هیچ فایده نداره. کشتی نوح علیه السلام چقدر
بلندی داشت. نکای آدم و حوا علیه السلام کی بسته کرده؟ قبرش در کجاست؟ قربانی بگه حابیل کی خورد؟ حالی ما چی کنیم؟ مادری موسی علیه السلام و خواری موسی علیه السلام چی نام داشت؟ ما چی کنیم شه؟ برای ما چی فایده است؟ این سوالای است که وقت ضایع میکنه، سوالای است که به درد ما نمیخوره. من پیشتر گفتم که یک نفر سوال نمیکنه که مردکه زنی خودت ایلا کرده، زهار کرده. از مولا پرسان کنی، یقین بک اگه زهار بفهمه، ایلا را بفهمه، خود مولا میگیره. مردم عوام خوب بگذار. چرا سوالی مهمه نمیکنی که در عمرت پیش میشه؟ چرا سوال نمیکنی که او مولی صاحب من رفته بودم در پیش جادوگر، او اینی طور گفت، کلی گپایش عملی کردم، آمدم این طور کردم، سری فلانی دعوا کردم، ایمان باقی مانده در کلیم یا نه؟ مسلمان باقی مانده یا کافر شدن؟ این سوالا بکن. سوالای بیجا نباشه، سوالایی که فایده نداشته باشه. از او خاطر قرآن برای ما درس میده. این داستانا به این خاطر نیست که ما فقط خواندیم میشه. آن چیزی که بر نمیخوره در مفاد دنیا و آخرت ما، او طور سوال به درد نمیخوره. حالی گو به این اوصاف مشخص کردن هیچ کدام چی نداشت، مفادی نداشت برای از ما. از او خاطر الله متعال را مزوتش بیان میکنه. حکم الله را عملی کردن مبادرت کو، جلتی کو، شانه را خالی نکو، خود این طرف و طرف نزن، در حکم الله خود تسلیم کو، خلاص. او یکی همیشه انسان سختی نکنه که با سختی سرش میآید. خب لیکن یک درس دیگه در اینجا برای ماست. او کدام درس است؟ برای دعوتگرا. برای دعوتگرا چی درس است؟ موسی علیه السلام چقدر حوصله مند است. مفتی، دعوتگر باید حوصله بزرگ داشته باشه. مردم حق و ناحق از تو سوال میکنه، حق و ناحق تو را آزار میده، خود تو از حوصله کار بگی. موسی علیه السلام قار نمیشه سری از جا، نمیگه که او بس است بری رنگی تو نگم کنی، اینطور نمیگه. باز برش میگه تا قدری که امکان داره بیان، تا امو قدرم برش بیان کده رایسته، سرش قار نشده. قال ادعو لنا ربک، باز گفتن طلب کو بر ما از پروردگاری خود، یبین لنا که واضح بسازه بر ما ماهیه ای چه قسمی گو است. این البقره تشابه علینا، ای گو سر ما مشتبه شده. و اینا ان شاء الله، این دفعه این مردما کلمه ان شاء الله را استعمال میکنه. درس داده شد انسان هرگاه کارش با آینده تعلق داره همیشه کلمه ان شاء الله را بگه. سبا ترجمه است ان شاء الله. ما دیده میتونم تا ان شاء الله، ان شاء الله، به خاطر که خود انسان توانمندی نداره. و این درس عظیم است برای ما و شما. یام در این مرتبه گفتن که ما اگر الله خواسته باشه لمهتدون، راهیاب هستیم در یافتن ای بقره. قال موسی علیه السلام میگه انه یقول، الله متعال میفرما انها بقرتون، ای گوی است، لا ذلول، که خوار نیست. یک مانا خوار نیست. چی رقم خوار نیست؟ تسیر الارض، که قلبه کده باشه زمینه، قلبه کده بالکلی از خواری بیخی لاغر شده باشه. ولا تسقی الحرث، و نه سیراب کده کشته، یعنی گو نه قلبه ایسته و نه ارته دور داده. گو بالکل صحیح سالم است. دوم ترجمه لا ذلول، نیست ای گو رام شوده که هر کس دست ببره ای برش قرار استاد شوه. تسیر الارض، بله گوی که قلبه کده باشه او رام است. ولا تسقی الحرث، زراعت آب هم نداده که او رام باشه، ای گو یاغیست. مسلمت لا شیء فیها، دو مانا باز داره. مسلمتون بالکل سالم است از نگاه رنگای دیگه، لا شیء فیها، هیچ نوع داغی کدام رنگ دیگه دایش نیست، یک رنگ است زرد، خیر و خلاص. دوم ترجمه مسلمتون سالم است از اینکه لکه داشته باشه، چوب موب خورده باشه، مویایش رفته باشه، داغ و ایگپا داشته باشه، نه، سوچه صفا سالم گو است. قالو گفتن الان جئت بالحق، آلی تو آوردن کدی با مطلب کامل و واضح. تو گویی سعی کنی قبی ادب و گستاخ است، تو گویی که موسی علیه السلام تا آلی را بیان واضح را نآورده بود، آلی دو برشان آورده. اینقدر در شان پیغمبری خود بیادبی میکنه. فذبحوها، ذبح کرد. و ما کادوا یفعلون، خود قریب نبودن که کار بکنه. چرا نمیکردن؟
به خاطر که در شنگ دلایشان یک نوع ترس بود که اگر ما این را ذبح بکنیم اولادی ما میموره، زندگی ما خراب میشه، یک طوفان و مصیبت سر ما بگوی میآید. شما باور به الله متعال میگی بکنی. امیال مردم ما داریم که عقیده داره در مورد شهدا، در مورد زیارتا، در هر منطقه در مورد زیارتش یک خیرات و صدقه در گردن داره میکنن. زمانی که در اون منطقه طوفان سیلی گپا بیاید و امی کارا را نکرده باشه، امی صدقاتا میگه این کار را نکردیم، از او خاطر کشت کار از بین. ایام اسلام است و ایام مومن خدا میگیره بیخبر از آیات کتاب الله متعال. تا که انسان در جهالت روان باشه، تا که امی قسم باشه نسبت تمام خوبی منطقه خدا به او میکنه. در کابل تمام خوشی و بگوی غم، تمام راحت و امن نسبتش با عاشقان و عارفان نمیکنه. میگه کابل جان خراب نمیشه، اینجا عاشقان و عارفان خواست. نمیگه تالی را. این شرک است یا توحید؟ شرک است. قرآن چی میگه و مردم ما چی عقیده داره؟ ببینید دیگه امی علما خوب بود، امی مردم که بیشی نمیگه دیگه مولا نبود، یک تو مولاستی. امی علما خوب بود، امی مردم چی نظر داشت، امی مردم چی میکرد؟ تمام خوشبختی خدا وابسته به کی میکرد؟ ایره چی میکنی؟ شما باور به الله بکنی. توی میکنن، توی در سری از سار میشودن، سری موتر در موتر میشینن، یک دفعه طواف زیارت میکنه. بعد از او اگر طواف زیارت نکرد ای بدشاگوم است، ای عروس خلاص است و ای توی هیچ برکت نداره. برو در گردی قبر دوره بزن، در گردی قبر دوره بزن، بعد از او باز برو توی بکن. ابیال فعلا هم در کابلی تا نمیگه پا وجود داره. قرآن چی میگه؟ بر اسرائیل ذبح بقره امر میکنه، ما را نمیکنه. ما علی فهمیدیم، ما گنبتایی که بیران میشه این حکم شریعت است، این کار یک جماعت و دل نیست. پیغمبر که در کدام جای رسیده این طوری چیزا را نگذاشته. از امو خاطر یک عالم در عمره رفته بودم، برای ما گفتن که در زمان حکومت طالبا بت از بین بردن، بت از بین بردن. مرا گفت که در بت کسی از مسلمان میرفت؟ ما گفتم نه، در بت مسلمان نرفته، نه در پیش بت رفته سوال کرده، نه در پیش بت طواف کرده، نه بت اهمیت میداد. گفت آن چیزی که سبب واقع شدن در شرک مردم بود او را چرا از بین نبردن؟ قبر به نام سخی که در مزار است که به میلیون ها مردم سر مشرک میشه، او را چرا از بین نبرد؟ اگر حکومت اسلامی بود خیر، حکومت اسلامی خیره تقاضا میکنه. بعد از او توجه ما پیدا شد که واقعیت همینطور است، واقعیت همینطور است. به بت هیچ کس سجده نکرده و نه بت مالک نفع و ضرر میدانه، اما به قبر مردم بالکل عقیده داره، بالکل. حتی اولاد نشده، الله که پسان اولاد برش داده، نام اولاد خدا چی مانده؟ سخی داد. سخی داد مانده. تا این اندازه را شرک دی وطن است، تا این اندازه را. کدام طرف میشه؟ در روز قیامت عذر پیش کده میتونه؟ خوب است. در این واقعه چقدر فایده ها بود. اول فایده، قاعده است که هرگاه کسی نو در یک حرکت و دین میایه باید امتحان شوه، به خاطر که معلوم شوه که عقیده از یا راسخ شده پخته شده یا نه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم صحابه را منع کرد از زیارت رفتن تا وقتی که عقیده صحابه پخته شد، بعد از او اجازه زیارت داد، تا وقت نداده بود. شراب که حرام شد، رسول الله صلی الله علیه و سلم استعمال امو ظرفایی که شراب جرم شد او را هم حرام قرار داد، به این خاطر که بگوی از ذهن مردم امی مسائل چی شوه؟ از بین بره، باقی نمانه. کسی که جدید میایه باید امتحان شوه که در کدام مستوا قرار داره. این مردکه عقیدش پخته شده یا نه، واقعا دین فهمیده یا نفهمیده. یک موضوع در اینجا معلوم شد. موسی علیه السلام بنی اسرائیل امتحان کرد که راستی عالی در توحید آماده هستن یا نه. خود این طرف زدن، خو آخر الامر
بقره را ذبح کردن. دیگه موضوع دی آیات ها دیگه فایده بر ما واضح شد که اینجا ذبح کردن امی گو به خاطر از بین بردن عظمت شان گو بود که در پیش مردم قدر و قیمت داشت. الله متعال امر کرد که دیگه امی عظمت و بزرگی در قلب از یا باقی نمانه. دیگه در اینجا 12 صفت گو بیان شده، 6 ثبوتی 6 سلبی. و در گوی که سامری من حیث معبود جور کرد برای بنی اسرائیل امی 12 صفت موجود بوده. دیگه بر ما واضح شد که کسی به دین استهزا میکنه این اعوذ بالله کفر است و گناه بزرگ است. دیگه در این واقعه بر ما فایده است که حکم منسوخ شده میتونه. الله متعال گاهی یک حکم آسانه به سخت تبدیل میکنه. در اول اگر یا ارگوه میگرفت ذبح میکرد مطلب حاصل بود، لیکن وقتی که یا چی کردن کرم طلبی کردن الله هم گوه رنگایش تغییر داد. معلوم شد که گو توسط اوصاف مشخص شده میتونه. از او خاطر بی سلام در گو هم صحیح است. بی سلام ایره میگه که جنس عالی میگیری لیکن چیسته چی قیمت عالی میگیری، جنس باز در آینده میگیری خو لیکن چیسته مشخص شده با توسط اوصافش. یعنی در گو سلام علما میگه جایز است. اینجا گپی که برای ما خیلی زیاد اهمیت داره او ای است که وقتی ما میگیم که در اینجا الله متعال امر کرد چی بنی اسرائیل که گو ذبح بکنه به خاطر که عظمت گو از قلبشان دور شوه و ای باقی نمانه. آیا این مردم ها که این طرف خدا میزدن این طرف میزدن حیله جور میکردن به این خاطر که این گو ذبح نشوه؟ الله متعال تا وقتی که امر در آخر نرسه چرا الله متعال نگذاشتن چه؟ به خاطر از اینکه این مردم در اون حالت باقی نمانه. معلوم شد که الله متعال حتی با بندگان خود یک شایبه شرک هم راودار نیسته. یعنی الله نمیخواه که یک شایبه شرک در بندگانش باقی بمانه، باید دو امرش شکن شود. دیگه در اینجا واقعه دیگر در مورد حقوق پدر و مادر ذکر میکنه که گواه هر قدر که سخت میشد این گواه از شخصی بود که او نیکی به پدر و مادر خود کرده بود، یک بچه بود و گوی از او بوده. از او خاطر او گواه وقتی آورد که از مردم تعهد گرفت که پوست از این مکمل شما طلا پر بکنی بعد از او من این میدم. این واقعه را ذکر کرده. در این شک نیست که خدمت پدر و مادر حدیث صحیح پیغمبر علیه السلام است. کسی که میخواه که در عمرش برکت پیدا شود زیادت بیاید و در رزقش زیادت بیاید خدمت کی را بکنه؟ پدر و مادر خدا بکنه. پدر و مادر جنت و دوزخ انسان است. خودت میدانی در حدیثی که پیغمبر علیه السلام جبریل امین آمده بود در هر مرحله منبر که بالا میشد باز آمین میگفت. وقتی پیغمبر علیه السلام سوال کردن که چرا آمین میگفتی؟ گفت جبریل امین دعا میکرد ما آمین میگفتم. کدام دعا را کرده بود؟ یکی از امو دعاها امی بود که یک کسی پدر و مادر خود در حالت پیری چیستا میابه در خدمتش قرار میگیره لیکن باز هم در کجا داخل نمیشه؟ در جنت داخل نمیشه. اینمی طور آدم ای چی باشه؟ خاک در سرش یعنی بینیش در خاک باشه. از این طور آدم جبریل امین گفته بود، پیغمبر علیه السلام هم سرش آمین گفته. یعنی کسی که پدر و مادر را در این طور موقع گیر میکنه لیکن باز هم در جنت نمیره. چرا بهترین فرصت خدمت برش میسر میشه باید خدمت بکنه که سبب دخول جنت شوه. و واقعا خدمت پدر و مادر اگر انسان پدر و مادر خدمت نکنه یکی خالق حقیقی آدم است که الله متعال است. دوم کسی که تو را تربیه کرده مجازن او کیست؟ پدر و مادر است. اگر تو لحاظ از یارا نکنی دیگه لحاظی کی میشه؟ خب به هر ترتیب اینجا یک داستان ذکر کرده که بازینی بچه چون خدمت پدر را کرده بود الله مگوی از او را بسیار به قیمت چی؟ انگفت چی شد؟ فروخته شد که یکی از جمله برکات و صلاحیت و خدمت اولاد بود که عمل نیک انجام داده بود. الله متعال عمل نیک از این را مبدل به برکت‌های زیاد کرد. در این شکی نیست که الله بدل میکنه. و اذ قتلتم نفسا فادارأتم فیها، قابل یادآوری است در آن وقتی که شما قتل کردی یک نفس، فادارأتم شما اختلاف کردی فیها در همین نفس که قاتل از کیست. والله مخرج ما کنتم تکتمون، الله بیرون کننده است ظاهر کننده است ما او چیزی را کنتم که شما بودی تکتمون پنهان میکردی. فقلنا اضربوه، پس ما گفتیم که بزنی امی مرده را ببعضها به بعضی از امی مرده به بعضی اعضای مرده
كذلك يحيي الله الموتى اینمی قسم زنده میکنه الله مرده ها را و یوریکم نشان میده شما را آیاته احکام یا دلایل قدرت خدا لعلکم تعقلون به خاطر که شما از عقل کار بگیری بیاندیشی ثم قست قلوبکم با سخت شد دلهای شما من بعد ذالک پس از این داستان واقعه فهی کالحجارة ای قلبای شما به مثل سنگا او اشد قسوه یا خیلی سخت بود از روی سختی و این من الحجارة یقینا بعضی از سنگا لما و سنگای است یتفجر منه الانهار که روان میشه از او آب زیاد و این منها یقینا بعضی از سنگا لما سنگای است یشقق که شق میشه میترقه فیخرج منه الماء میبره از او آب کم و این منها یقینا بعضی از سنگا لما سنگای است یهبط که فرو میه من خشیت الله است ترسی الله متعال و ما الله نیست الله متعال بغافل بی خبر عما تعملون از آن چیزی که شما انجام میده کلی گپار الله میدانه افتطمعون یا شما طمع داره ایؤمنوا لکم که ایمان بیاره لکم به تقریر و تبلیغ شما یک ایؤمنوا که باور کنه لکم به گپای شما و قد کان فریق منهم حال است که بود یک جماعت از یا یسمعون کلام الله میشنیدن کلام الله را ثم یحرفونه و بعد از او تغییر می آورد کلام الله من بعد ما عقلوه پس از او که خوب میدانستن که کلام نمی رقم است و هم یعلمون در حالی که میدانستن که عمل خیلی زشت و بد است گناه دارد و اذا لقوا الذین وقتی که روبرو میشن امرای کسانی که آمنو ایمان آوردن قالوا میگن به مؤمنا آمنا ما ایمان آوردیم و اذا خلا وقتی که تنها میشن بعضهم بعضی از امی منافقین امی یهود الی بعض امرای بعضی دیگرای خود که کلانایشان است قالوا میگوین یکی به دیگه خود توصیه میکنه اتحدثونهم آیا شما خبر میده مسلمانا را به ما به او رازها اسرار فتح الله که گشاده الله علیکم بالای شما اوصاف پیغمبر براتان الله بیان کرده او را به مسلمانا چرا پیش میکنه که با سوا سرتان دلیل بگیره لیحاجوکم که دلیل بگیره در مقابلتان بهی توسط گفته خودتان عند ربکم به نزد پروردگارتان شما میری برش میگی که بله اوصاف پیغمبرتان پیش ما در کتاب ما اینطور است افلا تعقلون آیا از عقل کار نمیگیری این قبی عقل هستی راز خدا بر از او میگه اولا یعلمون آیا نمیداننی مردم ای بدبختا ان الله که یقینا الله متعال یعلم میدانم آن چیزی را یسرون که یا پنهان میکنه و ما یعلنون آن چیزی را که آشکارا میکنه و منهم بعضی از یا امیون مردمای نادان است لا یعلمون الکتاب که نمیدانه اصل مطلب کتابه الا امانیه بجز از پندارها و خیالا یا بجز از قرائت و اینهم نیست ای مردم الا یظنون مگر گمان میکنه در مورد نجات خود اصل سند و دلیل نداره فویل للذین هلاکت باشه برای کسانی که یکتبون الکتاب نوشته میکنه کتاب بیدیم به دست خود ثم یقولون باز میگه هذا من عند الله از جانب الله است لیشترو به به خاطر که بگیره توسط نوشته خود ثمنا قلیلا بهای خیلی کم دنیا را فویل لهم هلاکت باشه بربادی باشه برایشان مما از جهت آن چیزی که کتبت یا نوشته کرده ایدیهم دستایشان و ویل لهم هلاکت و بربادی باشه برایشان مما از جهت آن چیزی که یکسبون یا به دست میارن و قالوا گفتن لن تمسنا النار هرگز ما را مس نمیکنه آتش الا ایام معدوده مگر روزای شمار شده خیلی کم قل بگوی پیغمبر علیه السلام اتخذتم عند الله عهدا آیا از پیش الله کدام پیمان گرفتی که شما را عذاب نمیده فلا یخلف الله عهده که هرگز الله از وعده خود مخالفت نمیکنه ام تقولون علی الله یا است که شما میگی بالای الله ما اوتر سخن الله تعلمونه که سند نداره بلا گپ اینطور نیست که شما میگی گپ اینطور است من کسب سیئتا کسی که کسب کرد شرکه و احاطت به خطیئته و فرا گرفت احاطه کرد در بر گرفتی را گناهایش بستر رو جان ایده گناه غرق شد فاولایی که طور مردم اصحاب النار ملازمین آتش است هم فیها خالدون یا در آتش همیشه هستند والذین آمنوا کسانی که ایمان آورده و عمل الصالحات عمل درست انجام داده اولایی که طور مردم اصحاب الجنت ملازمین جنت است هم فیها خالدون یا در جنت همیشه می باشه. در اینجا الله متعال امو داستان آل قتل نفس است. چرا قتل صورت گرفته بود؟ بچهای کاکا بود، دختر زیبام داشت کاکا و مال و دارایی هم داشت. بچهای کاکا خیلی خوار و غریب بودن، از او خاطر با وصفی از که اگر کاکا وفات میکرد آل دیگه
این میراث و مال برای از یا باقی میمان، لیکن یا عجله کردن، تلاش کردن که کاکا را زود از بین بره، ام مالک مال شوه، ام دختر برای از یا برسه. از او خاطر ام کاکا را قتل کرد، باز بردی را شو در پیش یک قلای یک قومی بنی اسرائیل انداخت. سبا امو مردم به تهمت قتل هم گرفتن شه و وقتی که کلشان جمع شد شو بیرون هیچ کس نبرآمده بود. چطور مرده بیرون کشته شده و ما یک نفرم بیرون نبرآمدیم؟ نزاع پیدا شد. قاعده است که هرگاه اینطور مسائل میایه باز قوم بازی و فرقه بازی شروع میشه. هر کس که قریبی کس است از او دفاع میکنه. اینمی قسم قریب بود که جنگ در بگیره و خونریزی بزرگ در این مورد واقع شوه. یک کمی به هوش آمدن، مراجعه کردن در پیش موسی علیه السلام. تعجب در است که همی بنی اسرائیل با وصف که همی قدر مردم لجوج، بی پاس، بی ادب، گستاخ، ناسپاس بودن، اما باز همی قمی فهمیدن که مشکلات توسط پیغمبر حل میشه، نزاع توسط پیغمبر حل میشه. از او خاطر مراجعه پیش موسی علیه السلام کرد. موسی علیه السلام الله برش وحی کرد که همین مرده را بعضی اعضایش سری جانش بزنه، مرده پس زنده میشه. اینی زنده شدن اما و شما این را تعجیزی گفته بودیم، یعنی به طریق معجزه، به طریق معجزه همونطور کردن. او مثلا دستش پس دمو جانش زدن، مردکه فرد خیست، بیان کرد که قاتل مینمی بیادرزادایم است و پس بیان خود پس مرده افتاد. دی چقدر فایده بود. از یک طرف صداقت نبوتی کی شد موسی علیه السلام، از طرف دیگه دلیل بالای زنده شدن بعد از مرگ است. بزرگترین دو موضوع خیلی مهم موضوع در قرآن ذکر میشه که زیاد اختلاف مردم و مخلوق در کل تاریخ قطش داره. یکی موضوع توحید، یکی موضوع بعث بعد الموت، یعنی پس دوباره زنده شدن، حساب و کتاب کردن. از همون خاطر است که موضوع زنده شدن بعد از مرگ بسیار اساسی موضوع در بخش عقیده است و خیلی رول مهم داره. الله متعال هم در دو موضوع، هم در توحید و هم در زنده شدن بعد از مرگ، نمونه های مختلف ذکر میکنه. الله در مورد توحید خود مختلف مثالا را، مختلف صورتا را، مختلف چیستا بیانا را بر ما کرده، دلایل و سندا را ذکر کرده. در موضوع زنده شدن بعد از مرگ هم مساله که بهار میشه، ما نمونه زنده شدن بعد از مرگ با چشم سر مشاهده میکنیم. به این خاطر که یک انسان در ذهنش نگرده که مرده چه قسم زنده شود، یا یک آدم خاک شده، یک آدم استخوانش پوسیده شده، این چه قسم پس زنده میشه. ما با چشم سر میبینیم که زمستان میشه، حتی یک برگ سبز دیده نمیتانیم. روی خاک و دشت میبینیم که یک دم خاک و خاکدان است، هیچ چیز وجود نداره، ولی وقت بهار میشه امید دشت و بیابان یک دم لاله میشه، یک دم گل و گلکاری میشه، یک دم درختا میشه. این هر سال ما دلیل زنده شدن بعد از مرگ با چشم سر مشاهده میکنیم. به این خاطر که در ذهن ما باشه که ما پس زنده میشیم و ما حساب کتاب میشه. الله او داستان از ذکر میکنه. در این داستان اون خودی الله میگه که فایده چی بوده؟ کذالک یحیی الله الموتی و اذ قتلتم نفسا، قابل یادآوری است در آن وقتی که قتل کردید شما نفس، فادارأتم فیها، شما اختلاف کردید. او قتل نفس جرم بزرگ است، هم در شریعت پیغمبر علیه السلام و هم در شریعت های سابق. چرا؟ الله متعال بندگان خود در دنیا روان کرده به خاطر اقامه امن، که امن قائم شود. امن توسط چی چیزا قائم میشه؟ اونو اموری که خیلی زیاد ضرورت است. اونمو امور الله متعال برای قیام امو 5 چیزی که برای قیام معاش یا زندگی انسان ضروری است، هر 5 حفاظتش الله خود قانون مقرر کرده که محافظت شود. نفس انسان، دین انسان، مال انسان، آبرو و عزت انسان که زن برش میگیم، و دیگه چی؟ عقل انسان. جزاک الله. عقل انسان. این 5 چیز برای این از جمله اسباب قوام زندگی است که نباشه زندگی سرش قائم نمیشه. الله متعال جنایاتی که در برابر این 5 چیز میشه جزایش خود تعیین کرده. اگر عقل از بین میبری، شراب میخوری، دوره زده بشی، الله جزایش مقرر کرده. اگر قتل میکنی، الله جزایش مقرر کرده که قصاص میشی. اگر دین ترک میکنی،
مرتد میشی جزایت قتل است، الله مقرر کرده. اگر مال تعرض میکنی جزایش قطع دست است که الله مقرر کرده. اگر آبرو و عزت پایمال میشه سنگسار میشه که چیسته کسی زنا بکنه یا دوره زده میشه یا سنگسار میشه. از او خاطر این 5 چیز در زندگی انسان بسیار اهمیت داره، جزاهایش الله مقرر کرده. قتل نفس جرم عظیم است، چرا که بدمنی به بار میاد، فضای اعتماد و سالمیت از بین میره. از او خاطر است که الله متعال جزای سنگین هم برش مقرر کرده. اما کورای دنیای غرب این مورد انتقاد میگیره اسلام که چرا قاتل میکشه، یکی خوبی از او از بین رفته، دوم چرا از بین بره. قاتل کشتن حیثیت دور کردن میکروب است، این میکروب جامعه است. اگر این دور نشوه آینده دیگه قتل میکنه، سرایت میکنه، دیگه کس از یاد میگیره، جرأت پیدا میکنه. از او خاطر این میکروب باید از بین بره. اینجا مموتور بوده قاتل اونه معلوم شد، اونجا خودش بیان کرد که کی بوده. از همون خاطر است در شریعت ما اگر اقارب کسی را قتل میکنه که از او میراث میبره، خودش از میراث از او چی میشه؟ محروم میشه، نمیتونه میراث برده، به خاطر که عجله کرده برای گرفتن مال از او. در شریعت شما موتور است. امو بچای کاکو کلش محروم شد از میراث. كذلك يحيي الله الموتى، اینمی قسم الله فقلنا اضربوه ببعضها، بزنیش به بعضی. نفس کلمه نفس ام مذکر میشه ام مؤنث میشه. دا اضربوه هو ضمیر مذکر راجع اسم نفس، دا ببعضی ها ضمیر راجع مؤنث، چرا که نفس هم مذکر میشه ام مؤنث میشه. خود زدن نفس خود یعنی بعضی هزار سر بعضی دیگه بزنه پس زنده میشه. این قول راجح بود، داستانا با هم علایده شده بود. كذلك يحيي الله الموتى، اینمی قسم زنده میکنه الله مرده ها را. و یریکم آیاتی، نشان میده شما را از نشانه های قدرت خود. لعلکم تعقلون، به خاطری که شما از عقل کار بگیری. دعوت میده قرآن کریم. در یک نظام کسی دعوت داده نشده به سوی تفکر و تعقل. در یک نظام مثل که در اسلام دعوت به سوی تفکر داده میشه، از عقل کار بگی، از اندیشه کار بگی. الله برای تو جوهر عقل داده. این برای چی است؟ برای عزیزت که من تفکیک بتانم خوب و خرابه. از او خاطر مقلد محض انسان نباشه، دنبال روی محض نباشه. هر چیزی که مردم میکنه من میکنم. و او تو آدم پیغمبر اسلام در حدیث امعه میگه لا تکن امعه، نشو تو امعه. این احسن الناس احسننا و این اساء الناس اساءنا. اگر مردم خوب کرد ما هم خوب میکنیم، اگر مردم بد کرد ما هم بد میکنیم. اینطور نکنیم. الله برای انسان اندیشه و عقل داده، جوهر عقل. تو باید به بصیرت قدمی بالا کنی، کدام را تعقیب میکنی، چه قسم عمل میکنی. دین خصوصا در موضوعی که تعلق به دین داره با آخرت داره. از همون خاطر ما مردم دعوت نمیگیم گپی مرا قبول کن، نمیگیم برای ما بیا. ما کسی لازمی نکردیم، دعوت میدیم تحقیق کو، تلاش کو، تأمل بکو. آن چیزی که برات حق ثابت میشه از او پیروی بکو، دنبال رو نباش، قطعا دنبال روی نکو. الله متعال تو را این اندیشه را داده برای دی عقل، بصیرت برات داده، تو سرش کار بکو. اما تو کورکورانه حرکت نکو. اگر حرکت کردی پیش الله متعال چیسته؟ مسئول هستی. الله برات قوت داده، چرا در کار نمیپرتی؟ اینجا میگه حال اینجا تعقل به چی است؟ الله چه قسم زنده میکنه؟ مثل انسان واره؟ نه. انسان برای انجام دادن یک کار به اسباب و وسایل ظاهری ضرورت داره، به وقت ضرورت داره، به فکر و نقشه ضرورت داره، به جای ضرورت داره. اما الله متعال به این چیزا ضرورت نه، در وقت ضرورت داره، نه در جای ضرورت داره، نه در اسباب ظاهری ضرورت داره. بس انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون موجود است. هیچ وقت الله را سر خود قیاس نکنه، بلکه انسان باید بیاندیشه. اینجا انسان که بیاندیشه میدانه که الله خالق است، هر چیزی را که میخواه میتونه. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك، بعد از سخت شد دلهای شما پس ازی. فهی کالحجارة، دلهای شما به مثل سنگ شد، بلکه سنگ نه، او اشد قسوه، یا سخت از سنگ کده. قلب بنی اسرائیل واقعا سخت بود. کدام نشانه ها و علامه های قدرت الله را که بنی اسرائیل در
همراهی موسی علیه السلام مشاهده میکنه بیخی ناشنا و نایاب است. باید با تمام دل و جان خود تسلیم به نظام الله میکرد و میگفتن که موسی علیه السلام فقط فرمان بده ما اجرا کنیم. اینطور نباشه. لیکن این بدبختا از اینمی زمینه و فرصت طلایی هیچ بهره برداری نکردن. همراهی موسی علیه السلام سر از یا کارگر نشد. دیدن نشانه های قدرت الله سر از یا کارگر نشد. قلبا دیگه هم سخت شد. چه رقم سخت شد؟ تحریفات شروع کرد در کتاب الله. خود خو عمل نکردن مانع هدایت دیگران شدن. کسایی که میخواستن که وا برای حق بره مانع از وا شد. انشالله آلی بر ما میآید که همین آیت ها مصداقش کی میگرده؟ امروز کدام مردم مصداقی آیت ها قرار میگیره که خود کو گوی هم دین به مردم واضح نکرد اما مانع هدایت دیگران شده. تبلیغات سوره شروع میکنن، انتقادات غلط و نادرست میکنن، تو را نمیگذاره که در درس قرآن بیایی. انواع تبلیغات میکنن. همین یهود بود. الله چی میگه؟ ثم قست قلوبکم، بعد از او سخت شد دلهای شما، من بعد ذالک، پس از این قدر حالات و واقعات، فهی کالحجارة، همین دلها به مثل سنگ بود، او اشد قسوه، یا سخت از سنگ کرده هم. چرا؟ از سنگ کرده. چرا سخت است؟ سنگا تاثیر داره، تأثیر داره، سرش تاثیر شده. سنگ است، جامد است، تا پیش تو موت هیچ عقل نداره، لیکن پیش الله زنده است. در دنیای طور چیزی نیست که پیش الله زنده نباشه. و این من شیء الا یسبح بحمده. پاکی الله را بیان کردن بدون شعور نمیشه، بدون علم نمیشه، او علم بدون حیات نمی باشه. از او خاطر هر چیز پیش الله زنده است. قلوق، سنگ، چوب، درخت، گیاه، ابر، باران، زمین، آسمان، خشکه، دریا، هر چیز پیش الله زنده است. پیش تو مرده معلوم میشه. هر کدامش تسبیح و پاکی الله را مناسب حال خود میگه. ما تو خبر نداریم. سنگم تسبیح الله را میگه، بلکه ما و شما با چشم سر دیدیم از سنگ در بین کوه، از مغز سنگ این تو چشمه برآمدگی است، آب صافی پاکی که پرسان نکرده. منطقی خودی ماست. از مغز سنگ که هیچ خاک نمیبینی بالکل برآمده. الله متعال قدرت داره. بس اوقات سنگ میترقه، پله میشه، ما بینش یک دم او کرم در بینش میبرایه. الله متعال در اونجا برش رزق میده. بعضی سنگا از بالا خود به خود پایین میاد. الله خود میگه، قرآن خود میگه لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیة الله. اگر این کتاب خدا بالای قرآن نازل میکردم تو میدیدی که کو متزلزل و در حالت چی بود؟ استراب می بود. قرآن اینقدر تاثیر داره. خب لیکن موت و سری موت انسان کار کرده یا نه؟ الله مزمت یهود بر اسرائیل بیان میکنه که مردم، موسی علیه السلام امرای شما بود و انواع نشانه های قدرت و معجزه ها را بر شما پیش کرد. شما باید آنقدر متاثر میشده که هیچ پرسان نکده. به رنگ موسی علیه السلام رنگ میشده، به اخلاقش متخلق میشده، به کردار شما آشنا میشده، برای دعوتی از او آماده میشده. لیکن شما همین 10 روزم که از پیشتان دور شد، شما گوساله پرستی را پس شروع کردید. پیغمبر علیه السلام صحابه که کدام امتیاز داره، از اینمی امتیاز داره. عمر پیغمبر بسیار کم است، از نبوتش 23 سال است. 23 سال. اما مردمی که با رسول الله 1 روزم 1 ساعتم زندگی کرده که ایمان آورده، الله برش متانت و الله برش صداقت و اخلاص نصیب کرده. چرا؟ برکت همراهی رسول الله خیلی زیاد مؤثر بود. خیلی زیاد تاثیر داشت. صحابه که 1 مرتبه با پیغمبر ملاقات کرده، در مجلسش نشست کرده، الله برش عجیب برکت ها را نصیب کرده. صحابه را الله این امتیاز داده بود. اما بنی اسرائیل موسی علیه السلام عمران را قطش تیر کرد، دلا امود دل سخت بود. الله می فرماید ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة وشد قسوة وإن من الحجارة يقينا بعضی از سنگا لما سنگای است یتفجر منه الانهار که روان میشه از او آب زیاد.
و این منها یقینا بعضی از یا لما او سنگای است یشقق که می ترقه فیخرج منه الماء، از پیشش آب می برایه. و این منها لما یهبط من خشیت الله، و یقینا بعضی از یا او سنگای است که پایین میاد از خوف الله. لا اقل سه نوع مردم خجور می شدی امرای موسی علیه السلام. ادنا مرتبه که تقوای خودت پیدا می شد، ترس الله در تو پیدا می شد. از این قدر امرای موسی علیه السلام بعد این قدر خوشما می شده که جور می شده. یک دوم مرتبه که از این قدر بالاتر رسیسته که یک کمی متاثر می شده، یک کمی او خود می گرفتی که به دیگران می داده. یک چیزی علم از موسی علیه السلام فرا می گرفته که به دیگران می داده. سوم مرتبه که اعلی مرتبه است، اوی طور است که آل قلب منکشف شده، اعلا شده، از موسی علیه السلام گرفته ذخیره کرده، آلی آب بار مردم از پیش استفاده کرده می رود. در ترجمه قرآن کریم خامخا از این سه فایده یک فایده باید برات حاصل شود. اگر حاصل نشد باز آمدن و رفتن چی به دردت خورد؟ لااقل خود خو اصلاح بساز. اگر تو برادر میایی یک ماه مبارک رمضان اینجا آمدی تغییر در وجودت نآمد، دستورات که اینجا بیان شد تو در زندگی خود تغییر نآوردی، فایدت چی بود؟ خواهر آمد امو رقم بی اجاب، امو رقم حالت نه. این درس لااقل ادنا تاثیرش است که نرمی در خودت پیدا شوه، یعنی خودت جور شوی. مثل که اونجا سنگ از ترس الله فرو میایه، ترس خشیت الله در وجودت پیدا شوه. وگرنه مرتبه دوم که از او که در بالاتر رسیسته که خود یک چیزی فرام گرفتی، برای علاوه که خود تغییر در خود آوردی، واقعا خود جور کردی، یک چیزی منفعت به دیگران برساندی. زیاد نه، یک دو سه چار پنج به دیگران دعوت دادی. اعلی لمبر فایده ایسته که آدم فرا بگیره گپاره و بعد از او گسترش بده. اونمو چشمی هستی که مردم از پیشت سیراب میشه. اونو چشمی هستی که مردم از پیشت سیراب شده میره. از کدام آب حیاتی که خود نوشیده بودی الله برات عزت نصیب کرده بود، از همو آب حیات به مردم هم توزیع کرده برو. کدام عقیده صحیحه سالم و صافی توحید که الله بری تو نصیب کرده بود به دیگران تعلیم بده برسان که وام آراسته به این عقیده صحیحه شوه. اگر مجلس دعوت امی از سه فایده یک فایده هم نداشت، او مجلس نیسته. او مجلس باز بسیار چیسته، فایده نداره. رفت آمد شده، مصرف شده، اما فایده گرفته نشده. از همون خاطر است روز به روز انسان خود طول کنه که ما از دیروز چقدر تغییر کرده و چقدر فعال شده و چقدر احساس درد دین دم پیدا شده. این را باید روز به روز انسان در خود ببینه، ارزیابی کنه. بعد از او باز خود به خود درک میکنی. تو یک قدم سبک برای دعوت دین بالا کو، باز غیرت الله را میبینی، باز عزت الله را میبینی که الله چقدر تو را نصرت میکنه، چقدر شجاعت برات میده و چقدر فعال میشی دیگه. خب شرط است که ما از همراهی یا از گبی کدام مصاحبت یک چیزی اثر گرفته باشیم. الله مزمت یهود به خاطر بیان میکنه که این قدر عمری موسی علیه السلام با این مردم باید یک چیزی تغییرات داشت می آمد، اما قلبای از یا از سنگ کردم چی شدن؟ سخت بوده. از او خاطر الله متعال میگه و ما الله بغافل عما تعملون. این کارا و کردارایی که شما انجام میدی منافات بایی داره که مثل که شما قطع موسی علیه السلام تیر کرده باشه. قطع موسی علیه السلام تیر کرده باشه. چرا؟ به خاطری که با موسی علیه السلام تیر کردن لااقل اینی که قدر تغییر می آورد. خوی تو فکر نکنی که الله بیخبر است. الله خبر داره. هر حرکت و عمل و کردار شما را درج و ثبت کرده، برایتان پیش میکنه. ما میطور میگیم. بس اوقات بعضی مردم نسبت میکنه که فلانی شاگرد فلانی است یا رفیق فلانی است. ما میگیم نه، رفاقت و شاگردی وقتی میشه که واقعا تغییر دو موجود باشه. اگر نباشه او به درد نمیخوره. او رفاقته اگر تغییر دو موجود نباشه. چرا که همراهی و مصاحبت حتما باید تأثیری داشته باشه. افتطمعون یؤمنوا لکم. این مردم نه تنها که خوب شدن بلکه مانع دیگران شدن. الله متعال در اینجا برای مسلمان ها خطاب میکنه، نه برای یهود و نصارا اهل کتاب.
چرا به مسلمان ها خطاب میکنه؟ به مسلمان ها خطاب میکنه که از یاد طمع توقع خیر نداشته باشه. یا حتی رفتن با موسی علیه السلام کلام الله را شنیدن، احکام الله را شنیدن به گوش، پس که آمدن به باقی مانده مردم چی گفت؟ گفتی اینطور که موسی علیه السلام میگه هم نبود. الله ما را امر کرد به اندازه توان ما، اگر توان نداشتیم میمانیم شه، اینطور نیست. به مجردی اونجا قطعی موسی علیه السلام رفته سخن شنیده، اینجا تغییر آورده، این تحریف میگه. این کاری علمایش بود. عوامش چی طور بود؟ عوام هم برای ما میاد. عوام فقط بگی خیال پلو میزنه، خیال پلو. یک روز نمیکنه که یک کمی زحمت بکشه بره و در جستجو شوه که من همونطور میگم که جنت میرم، یعنی که عملم از جنت است. از کی پیروی میکنم؟ چی رقم پیروی میکنم؟ عملم مقبول است یا مردود است؟ نه خیال پلو است، مذهبیستم. باز هنوزه که این واقعه برام بیان شوه، امام ابو حنیفه رحمه الله میگه در کعبه داخل شد، نصف قرآن کریم در یک رکات خواند، یک پایش بلند بود. چی رقم؟ قرآن کریم نصفش خواند، یک پایشان بلند گرفته بود. باز نصف دیگه شه بگوید در دیگر رکات خواند، دیگه پای خود بلند گرفته بود. باز آواز هاتفی شد از بیرون، یک آواز شد از آسمان که امام ابو حنیفه رحمه الله تو رم بخشیدیم و هر کس که پیروی تو است او رم بخشیدیم. خلاص دیگه آرام خو کنی. نصارا می نازه سر عیسی علیه السلام، میگه او که سریدار قربانی داده به خاطر گناه ما را الله عذاب نمیده، چرا که عیسی علیه السلام قربانی داده. برای کسی که خود حنفی بگیره امام ابو حنیفه رحمه الله قربانی داده. خلاص ببینی این حکایت های مکذوبه و دروغه در جان امام ابو حنیفه رحمه الله، بجای از اینکه مدحش بکنه ذمش بیان میکنه. آیا امام ابو حنیفه همینطور عبادت روا میدانه؟ عبادت خلاف طریقی پیغمبر روا میدانه؟ چطور شده میتونه که عبادت یک پایه باشه؟ نعوذ بالله. تعجب است، تعجب است. ای مردم، در این شکی نیست در زهد و تقوا و امانتداری از سلف ما واقعا ختمای قرآن کریم، عبادت های خیلی زیاد نقل شده، ولی انسان امون مقدار بگویه که بگویه امکان داشته باشه. یکی دیگهش مولایی است بسیار در یک کلیپ انداخته، او مردکه میگه امام ابو حنیفه رحمه الله در یک رمضان 61 ختم قرآن کرده. چند؟ 60 ختم، یکی را شو میکرد یکی را روز، او یک ختم هم در تراویح کرده. چند شد؟ 61 ختم کرده. در این شکی نیست اگر یک انسان بشینه بالکل ختمه را میتونه، 61 ختمه میتونه. اما شان امام ابو حنیفه رحمه الله، او خود مدرس بود، او خود داعی بود، او خود حق اولاد خودم میشناخت، او خود کار و تجارت هم میکرد. تعجب است این از کجا میگه؟ چرا اینطور میکنه؟ امام ابو حنیفه رحمه الله خیر، خیلی خوب. ملا صاحب تو وقتی امام ابو حنیفه رحمه الله یک عالم دیگه، یک بزرگ دیگه 60 100 ختم کرده، مرا دعوت میدی که 100 ختم بکنم؟ کلگی ما خیر دمی رمضان بگوی میشینیم در خانه جای به جای هیچ حرکت نمیکنیم، ختمه را شروع میکنیم. ختم میشه، زندگی فلج میشه. بیادرکم به مردم دین حقیقی را بیاموزان، به مردم را ناموزان که بری دیگه شینگ مسجد محکم کنی خیر و خلاص. به مردم بگو در وقت جهاد کنی، در وقت نان بخوری، در وقت خواب بکنی، در وقت کار بکنی، در وقت نماز بخوانی، در وقت تفسیر بکنی. حالی یک آدم اینجا تفسیر بکنه خیلی زیاد ثواب داره، یا از ساعت 5 تا 8 بجه 3 سپاره یا 6 سپاره قرآن بخونه، کدامش ثواب داره؟ تفسیر ثواب داره. تو باید بدانی. افسوس است که این گپا خیلی زیاد میشه. منظورم چیسته؟ منظور است که ما طمع نداشته باشیم از اون مردمی که و نعوذ بالله حتی با الله وفا نکرده، وفاداری به الله نداره. انو زمانه چیست دیگرام شده. علمای یهود همینطور بودن، خود عمل نکردن، مانع دیگرام شدن. چرا؟
به خاطر ازی که وقتی دیدن که عوام از صفات پیغمبر خبر میشه میره آل ایمان میاره، از او خاطر گرفتن در تورات اضافگی ها را شروع کردن. وقتی که عوام مراجعه میکرد که همی پیغمبر که فعلا پیدا شده همی نشانایش نیست، برشان میکشیدن کتاب میخواندن که او نشانا که در اونجا نوشته است در پیغمبر علیه السلام نمی بود. الله متعال مزمتشان بیان میکنه از این علمایشان که ببینه تحریفات کردن، تغییرات در کلام الله آوردن پس از اینکه میدانستن که کلام الله است. افتطمعون یؤمنوا، یا شما طمع داری برای از یا ایؤمنوا لکم که ایمان بیاره به گفتار شما به دعوت شما. یک مانا ایؤمنوا باور کنه، لکم به گپای شما نمیکنه باور. و قد کان فریق منهم، او حال است که بود یک جماعت از یا یسمعون کلام الله که میشنیدن کلام الله را، ثم یحرفونه، و بعد از او تغییر میداد او کلام الله را، من بعد ما عقلوه، پس از او که خوب دانسته بود او کلامه. اینطور نیست که از نادانی تغییر الفاظ بیان میکرد. و هم یعلمون، حال است که میدانستن که امی تغییر دادن گناه بزرگ است، لیکن باز هم امی کار میکردن. خب چرا؟ این خاصیت یهود، علمای یهود بود. اگر علم ما امروز تغییرات میاره، تغییرات چی رقم میاره؟ تغییرات وقتی که میگیره فلیدین، اگر چی موضوع را مردم خیلی در سوالام نوشته کرده مولی سب تو رفلیدین گپ سریم عزیسته، مردم خیلی زیاد میپیچه، جنگ و جدل سرش از او خاطر زیاد یاد میکنیم. میگه رفلیدین ای منسوخ شده، اون حدیث است مالی اوراکم چیسته که از ناب خیل شمسن. ما چی شده که ما شما را میبینیم به مثل چی هسته؟ اسپای افتو زده واره، دنبای اسپای چی افتو زده واره که بالا گرفتی و چی میکنه. رفلیدین میگه بالا کردن مثل دنبی اسب است. مرده که دنبی اسب یک تاست، هیچ خود دو دست است، تشبیه ازی با او نمیشه. او را امام مسلم رحمه الله در بخش سلام دور دادن آورده که در سلام دور دادن بعضی صحابه السلام علیکم و رحمت الله، السلام علیکم و رحمت الله، اینی تشبیه به دنبیه اینطوری میکرد. ای از بین رفته. منظورم چیست؟ تغییر آوردن. چیست؟ تغییر آوردن، تحریف کردن برای فریب مردم. و مرده که ایده کجاسی حدیث؟ ایده موردی را فلیدین نیست، ایده مورد دعاست. چرا ایده مردم عوام فریب میدی و ای گپ برش میزنی؟ الله متعال از این طور مردم ها تم توقع نیست از یهود، به خاطر که مال و متاع دنیا را ترجیح داده بودن. و اذا لقوا الذین آمنوا، آلی مردم عوامی از یا چی میکرد؟ وقتی که ملاقی میشم رای کسانی که مؤمن هستند قالوا میگویند آمنا، ایمان آوردیم. و اذا خلا بعضهم، وقتی که تنها میشه گوشه میشه بعضی از یا الی بعضین، به بعضی دیگرا، آلی یکی دیگه خدا ملامت میکنه. بعضی از یا میامد پیش مسلمان ها میگفتن امی صفاتی که این صفات از پیغمبر علیه السلام صفاتش در کتابی ما هو به هو امی رقم موجود است. بعضی دیگرا کلانا سرش قار میشد که چرا این گپا را به مسلمان ها میگی؟ راز خدا به مسلمان ها میگی، سبا سرتان دلیل پیش میکنه، نگوی بری از وا که باز برتان دلیل پیش میکنه. ملامت میکردن. یا اینطور معامله میکن تو گویی که الله جاگاه نیست، الله هیچ خبر نیست یا علم نداره. نعوذ بالله. ای از بی‌اعتقادی میشه. اگر عقیده داشته باشن که همه چیز الله خبر داره، اگر یا بگوی اگر نگویه، اگر یا به مؤمنا بگوی اگر نگویه، الله خو خبر داره که نشانه های پیغمبر در کتاب های از یا موجود است. و اذا خلا بعضهم، وقتی که تنها میشه بعضی از یا الی بعضی امرای بعضی دیگرا، قالوا میگویند اتحدثونهم، آیا شما خبر میدی بما به او اسرار یا به او صفاتی که فتح الله علیکم، گشاد الله بالای شما در کتابایتان، لیحاجوکم، که دلیل بگیره مسلمانا در مقابلتان، بهی توسط گفته خودتان، چون خودتان اعتراف کردی که بله صفات پیغمبر در کتاب ما است. عند ربکم، به نزد پروردگارتان در روز قیامت. سری خود سند نکشی. چرا سری خود سند میکشی؟ واره خبر نکنی مسلمانا را از حالات کتابای خود خبر نکنی. افلا تعقلون، آیا شما عقل نداری؟ این قبی عقل استی میری گپای خود بر ازوا میگه که سرتان دلیل جور کنه. الله چی میگه؟ اولا یعلمون، آیا یا نمیدانه این بدبخت است
ان الله که یقینا الله متعالی علم میدانم آن چیزی را یسرون که میپوشانه. چیزی را که میپوشانه اوصاف پیغمبر صلی الله علیه وسلم که حقیقتا است او را پنهان کرده. و ما یعلنون کدام چیزایی را که آشکارا میکنه اوی که صفت رسول الله نیست و در کتاب هم نیست یا از خود نوشته کرده به مردم نشان میده. الله خو عالم است. کدام طرف خود پنهان میکنی؟ دیگه از این مردم توقع ایمان آوردن نداشته باشی. چرا این مردم ضدیست، عنادیست، خود برتر میدانه. چون که پیغمبری در خاندان از یا نامد، اینی گپ باعث ازی شد که یا رای مخالفت در پیش بگیره یا ایست که در ایمان آوردن بالای پیغمبر دروازه دکانش بسته میشه. چرا که یا خو پیری و مریدی را شروع کرده بود، مردم برش توفه ها می آورد. اگر اسلام بپذیره این گپ از بین میره. و منهم امیون، بعضی از یا مردمای نادان هستند، امیستند. امی کسی را میگه که یعنی از مادر که آدم تولد میشه چیز یاد نمی داشته باشه، از خاطر رو امی میگه. بعضی علما میگه امی کسی را میگه اکثر مادرات دلسوز به خاطر دلسوزی اولادی خود نمیگذارشه که در درس بره، نازدانه مخته میکنه. نازدانه گردی مادر گرفته می باشه عمود دور نادان چی میشه؟ باقی میمانه. بسیار اولادای طور است که از نازدانگی چی میشه؟ از علم باقی میمانه. و منهم امیون، بعضی از یا مردمای امیست لا یعلمون الکتاب که نمیدانه اصلی مطلب کتابه، آگاهی نداره، الا امانیه بجز از خیالات. خطی کتاب رابطه نداره، مطلبش نمیفهمه، فقط خیال پلو در پیششان است. امانی آرزوها را میگه، آرزوهایی که انسان می داشته باشه. ما شما او را خیال پلو میگیم یا پندار میگیم. و اینهم الا یظنون، نیست یا مگر اٹکلی است، عقیده سند منت یا نداره، اٹکلی همونطور روان است. اولا بسیار عوامی ما را که پرسان میکنی عقیده یاد نداره، همونطور اٹکل است. مسلمان هستی؟ بله. چی رقم مسلمان؟ خبر ندارم دیگه، خبر نداره. خو ایمان چی را میگه؟ خبر ندارم. سری چند چیز ایمان ضروری است؟ خبر ندارم. ایمان توسط چی میده میشه؟ خبر ندارم. شرطای ایمان چیست؟ خبر ندارم است. الا امانیه. و اینهم الا یظنون، نیست یا مگر گمانی است، گمان میکنه که ما در جنت میریم. در جنت کی میری؟ تو اعمال جنت انجام دادی؟ عقیده جنت داری؟ چی رقم میری؟ یک ترجمه در اینجا مذمتی و کسای شد اما عوامی که در کل عمر دکانداری خود 60 سال انجام داده، دیقانی خود 60 سال، دریوری خود 60 سال، یک روزم به خاطر فهمیدن ایمان در یک مرکز دین مراجعه نکرده. در رمضان مبارک 3 ساعت که مانع کارشم نشوه ترجمه قرآن میشه، دمی هم قدم نمیمانه. باز چی میگه؟ ما میستیم نمیفهمیم. الله لک بخش است. در دکان نامی نیستی، یک روز دکان ترک نکردی که برو دمی دکان نمیرم، اونجا آمی نیستی. یک مهارت داری که جنس ژاپنی و پاکستانی را چینایی را فرق کرده رایستی، لیکن در کار دین کشا میگه ما قرآن کریم کشا میگه زبانم نمیگرده. بسیار خواهرای ما که میگه زبانم نمیگرده. چطور نمیگرده؟ اگر اینجا بیتخانی باشه اینطور میگرده که پرسان نکن. بچه ها همینطور هسته. مولی سبی زبانم کند است که پرسان نکن. باز وقتی که مذاق و خیلی خندی میشه از این که در ریشخند دیگه کس نمی باشه. در قرآن زبانت نمیگرده. چرا نمیگرده؟ میگرده. الله مزمتی طور مردم ها را بیان کرده. انسانی طور نباشه، باید تلاش بکنه آن چیزی که ضرورت دینش است او را باید فرا بگیره. یکی. دوم ترجمه و منهم امیون، بعضی از یا مردمایی هستند که امیستند لا یعلمون الکتاب، نمیدانه تفسیر و تعلیم مطلب کتاب، الا امانیه بجز از قرائت. امنیه قرائت هم میگه، خواندن هم میگه. در این صورت و اینهم الا یظنون، نیست یا مگر گمانی است، مطلب قرآن یاد نداره، حفظ کرده خلاص، میگه خلاص شد. من 10 نفری از اقارب خودم در روز قیامت سفارش کرده میتونم. و مردکه تا که مطلب قرآن ندانی محض قرائت از قرآن بری تو چیسته مفید مکمل نمیشه. اینجا مزمت همون قاری است که قرآن حفظ میکنه خود تفسیر خود نمیفهمه، در مطلب قرآن خود نمیفهمه. از او خاطر در این صورت الله متعال مزمت از وارا بیان کرده. چرا؟ قرآن
ما پیش گفتیم که اصل مقصد قرآن تزکیه است. یک انسانی واقعی جور کردن و این 3 مرحله داره. چند؟ تلاوت که مقدمه برای کیست؟ فهمیدن معنا. فهمیدن معنا که مقدمه برای عملی کردن احکام الله است. عملی کردن احکام الله خود به خود چی میشه؟ تزکیه به دست میآید. این نصاب تزکیه است. تلاوت بکو، مطلب قرآن بدان، بعد از او سرش عمل بکو، پس از او بس چی میشه؟ تزکیه حاصل میشه. از او خاطر ما پیرسایوارا میگم که تزکیه از این طریق حاصل میشه، دیگه تزکیه نیست. اگر شما نامش تصوف میمونه، بعد این نام نمانه به نام تزکیه بگوی، این نصابش است و از قرآن حاصل میشه، نه از طریقی که شما بیان میکنه از او طریق حاصل نمیشه. فویل للذین و انهم الا یظنون، نیست یا مگر اٹکلیاس، اٹکل میکنه، تخمین میکنه، گمان میکنه. در موضوع عقیده گمانا و اٹکلا به درد نمیخوره. باید تصدیق و باور داشته باشی. در هر مورد دین باید یقینت کامل باشه که اینی کار اینی قسم است. همونطور گمان کفایت نمیکنه. فویل للذین یکتبون الکتاب، هلاکت و بربادی باشه برای کسانی که نوشته میکنه کتاب بیایدیم به دستای خود. ثم یقولون، بعد از میگه هذا من عند الله، از جانب الله است. چرا این کار میکنه؟ لیشتروا به ثمنا قلیلا، که بگیره توسط این نوشته خود بهای خیلی کم دنیا را. امروز ما بسیار مردم داریم نوشته میکنه، آیت قطع میکنه، نصفش میاره نصفش نه، و نمود میکنه که آیت است، این دین است، حالان که دین نمی باشه، صرف به خاطر ازی که مقام مردمی خود از دست نده. مقام مردمی خود از دست نده. کتابا را نوشته کردن، شما را الله انصاف بده، همین کتابایی که نوشته کرده، همین دلایلی که آورده و کل بدعات ثابت کرده، بدعتا را ثابت کرده، در روز قیامت جواب داده میتونی به الله؟ تحقیق همین احادیث کرده که شما آورده یا نه؟ کتابای زخیم نوشته شده، مفت توزیع میشه برای مردم. کتاب نوشته کرده، به مردم صراط مستقیم معرفی کرده شه، لیکن خبر نداری که صراط چی است؟ معوج است، رای کج کور است، مستقیم نیست. چرا نیست؟ یک دلیل صحیح را دش آورده، یک دلیل صحیح، صرف عوام فریبی کرده. چرا؟ عوام بیچاره خو که کتاب ببینه میگه ده کتاب است، و خو پشت دلیل ملیل نمیگرده که دلیل چی را میگه ده کتاب است. کتاب دلیل شده نمیتونه. کتاب از هر کس است. لینن هم کتاب داره، هندوم کتاب داره، زردشت هم کتاب داره. کتاب دلیل نیست. دلیل کیست؟ قرآن و حدیث پیغمبر صلی الله علیه وسلم است. سخن وقت ثابت میشه که اونجا سند داشته باشی، یا از آیت قرآن یا از حدیث صحیحی که پیغمبر صلی الله علیه وسلم. در هر مورد ایره باید ما آشنا باشیم، خب بفهمیم مطلقی کتاب کفایت نمیکنه. کتاب هر کس نوشته میکنه، تو نوشته کردی روا، من نوشته کردم ناروا، گپی ما قبل شوه از تو، هر دوی ما انسان هستیم. نه، گپی ما تو قابل قدر نیست. قابل قدر سند و دلیل است که سخنت سند و دلیل داره یا نداره. اگر داشت از تو، اگر از ما داشت از ما. آسان گپ است. از او خاطر الله متعال مذمت یهود که بیان میکنه، یکی از شیوه های از یا امی بود که برای متاع دنیا نعوذ بالله، برای حفظ منزلت و مقام مردمی خود، گپای دروغ در کتاب اضافه میکرد، به نام دین معرفی میکرد به مردم. حالی رساله و کتابای زیاد میبراید، در مردم توزیع میشه، به خاطر از اینکه دین است، حالان که او دین نیست، او بیدینی است، واقعا بیدینی میباشه، صرف به خاطر از اینکه من مقام خود بگیرم. الله متعال میگه چی میگه؟ فویل للذین، هلاکت و بربادی باشه برای کسانی که یکتبون الکتاب، نوشته میکنه کتاب بیایدیهم، به دست خود. ثم یقولون، بعد از او میگویند هذا من عند الله، هم در عمل گناه کرد، گناه عملی کرد که نوشته کرد چیزی نبود، یا نوشته کرد که ای است. هذا من عند الله لیشتروا به ثمنا قلیلا، که بخره توسط ازی بهای کمه. فویل لهم، هلاکت و بربادی باشه برای از یا مما، از جهت آن چیزی که کتبت ایدیهم، یا نوشته کرده، چیزی را که نوشته کرده. او اینجا از جهت از این برشان هلاکت باشه. چرا؟
به خاطر که وقت دین ثابت باشه نوشته تو چی ضرورت داره و ویل الله مما یکسبون هلاکت باشه برای از آن چیزی که داینده یا به دست میاره از همین نوشته خود. در اینجا اشاره به ایسته الله متعال میگه که مردم ها نعوذ بالله مال و متاع دنیا پیششان خیلی اهمیت داره. دی نمیبینه که این نوشته ما سبب هلاکت مردم میشه، گمراهی مردم یا سعادت و نیکبختی مردم میشه. منافع شخصی را مقدم شمرده از منافع مردم. در قصه از این نیست که مردم چی رقم میشه. بس اوقات شما باور به الله بکنید که من نمازهای بعضی دوستا را در بعضی جاها میبینم بسیار دلم درد میکنه، به خاطر که یک آدم ریش سفید است، بسیار با زحمت و تکلیف وضو کرده، بسیار با زحمت و تکلیف در مسجد آمده، به نام تراویح آمده، اما اینجا به جای از اینکه ثواب ببره عذاب برده. نه قومه درست بوده، نه جلسه درست بوده، نه دعای استفتاح تکمیل کرده، نه درود تکمیل کرده، نه دعا را تکمیل کرده، نه سجده را صحیح کرده، نه رکوع را صحیح کرده. تو منفعت شخصی خود در نظر میگیری. این برادر مسلمانت که زحمت کشیده، مهنت کشیده، این را در نظر نمیگیری؟ امی ملا صاحب الله چی جواب میگه؟ در حدیث که پیغمبر علیه السلام میفرماید انما جعل الامام لیؤتم به، یقینا گردانیده شده امام که اقتدا پشتش کرده شود. چرا کرده شود؟ یعنی امام تمام ذمه‌واری را از دوش خود بگیره، نماز طوری بخونه که ثواب مقتدیش خیلی زیاد شود، اما رقم نماز باید خوانده شود. اما امروز میبینی چرا این کار بشه؟ بعد از او الله چی میگه؟ و قال میگوین لن تمسنا النار الا یاما معدودا. دیگه پنداری غلط سعی کن. مردم چی تصور میده؟ کدام تصور میده؟ میگویند هرگز مسا نمیکنند، نمیرسه بر ما آتش الا یاما معدودا، مگر روزای شمار شده. ما اول عذاب نمیبینیم، اگر ببینیم چند روز هستیم، اما روزایی که گساله پرستش شده یا 7 روز یا 40 روز یا از او کمتر یا زیادتر، دیگه ما عذاب دنبال ما آمده نمیتونه و نمیه. الله متعال میگه این گپا به زبان میشه، یعنی که سند میخواه، سند پیدا کن. دو راه وجود داره، یا خو الله براتون سند داده این گپا، اگر سند داده بیاری پیش کنی. اگر سند نیست باز معلوم شد که شما سری الله دروغ بسته میکنی. سری کی؟ سری الله دروغ بسته میکنی. قل بگوی پیامبر علیه السلام اتخذتم عند الله، آیا شما گرفتی از نزد الله عهدا کدام پیمانه؟ خط گرفتی؟ خط داری کدام خط؟ یک سند پیش کنی. فلا یخلف الله عهده، که هرگز الله مخالفتی سند خود وعده خود نمیکنه. اگر سند گرفته خو بیاری، اگر سند گرفته. ام تقولون بل تقولون، بلکه شما میگویی سند خو وجود نداره، بلکه شما میگویی علی الله، بالای الله متعال ما اوتر سخن الله تعلمونه، که شما سند علمی نداره، نمیدانی، یعنی علم نداره، سند نداره، اما تو خیال پلو زده رایسته مردم فریب میده. در غیر از اوی چیزی وجود نداره. چرا؟ به خاطر که شما خو کارایی میکنی که بیخی از حد گذشته است. بلا من کسب سیئتا، نه، این ادعای شما قابل قبول نیست، بلکه قانون الله دیگر رقم است. قانون الله کدام است؟ بلا من کسب سیئتا، بله این قاعده هست، کسی که کسب کنه سیئتا گناه را، مراد از اینجا شرک است. چرا که شرک بکنه یک انسان خالدین همیشه در جهنم میمانه. و احاطت به خطیئته، و احاطه کرده باشه او را گناهایش، دل و جان از او را زیر گرفته باشه، زیر تاثیر گرفته باشه. فاولئک ایتر مردم اصحاب النار، ملازمین آتش هستند، فیها خالدون، یا در آتش همیشه هستند. کسی که در این حالت باشه او مردکه در بدر خاک بسر است. این قاعده را باید تسلیم شوه، در نجات خود گپ نزنه، حراس از این طور گپ داشته باشه. و امی گپی که الله متعال میگه که ما میگیم که گناه شما را فرا گرفته، مصداق اولی شماست. در تمام ابعاد زندگی شما جز از نافرمانی الله و رسول الله دیگه کار نکردید. با کمال در دل و جان شما اثرات تابعداری دین الله دیده نمیشه. پس اصل مستحقی قانون شماست. چطور میگی که ما چند روز برای ما عذاب داده میشه دیگه داده نمیشه؟ این پندارهای باطل اسبانه.
والذین آمنوا کسانی که ایمان آورده و عمل صالحات عمل درست انجام داده هم فیها خالدون و در جنت همیشه هستند. قانون الله در مورد هر دو طایفه شد. اگر کسی عمل صالح کرده ایمان صحیح داشته همیشه در جنت است، اگر نداشته همیشه در آتش جهنم است. الله متعال درس بر ما میده. اول خاصیت علمای یهود ای بود برای منافع شخصی خود حتی تحریفات و تغییرات در کتاب خدا ما آوردن، الفاظ زیاد تو کم کردن، صرف به خاطر چی؟ لحاظ منفعت خود. پس وا مادیات پرست بودن، دنیا پرست بودن، در قصه دین نبودن، در قصه راهیابی و هدایت مردم نبود که مردم هدایت شوه، حقیقت دین برش برملا شوه. الله متعال رحم بکنه. آلی دی امتی پیغمبر علیه السلام هم همچون ملاها و علما وجود داره که هدفشان خیر رساندن برای مردم عام نیست که مردم عام فضایل زیاد کمایی کنه، اجر زیاد بگیره و فقط منفعت خود در نظر میگیره. در قصه از این نیست. امیالی در قصه تو هست که صدقه تو میشه یا نه، مرده تو بخشیده شو یا نه. او میگه ای اسقاط بکن ما 1000 را بگیرم در بلای ما که مرده تو در جهنم میسازه، اگر در جنت میرم ما چی کنم شه؟ ما 1000 خودم میگیرم، 1000 خودم میگیرم. او در قصه عزیز دلسوزی بالای مردم نداره. مطلب شما میسته ما باید پنداری نباشیم، خیال پلو نزنیم که بله ما اینطور هستیم. خود ارزیابی کنیم، طول کنیم که یقینا امو عملی که سبب نجات ماست ما موجود است یا نه. ما دعوا داریم، مثلا امیالی ما دعوا داریم رسول الله را دوست داریم، هر کدام دعوا داره. رسول الله را دوست داریم، چی رقم دوست داریم؟ بری خود عمل میخواه در کدام چیز موافقت با رسول الله صلی الله علیه و سلم داریم، خلاص سند داریم همی کار که انجام میدیم که عملی پیغمبر است یا نه، خلاص گپ حل است. بالکل معلوم میشه فرقه حق و باطل، بالکل معلوم میشه. کلگی ادعا داره که بجز از راه رسول الله راه کامیابی نیست، کلگی ادعا داره که رسول الله را دوست داریم. اولی معلوم شوه که عمل کردی کدام ما سند از رسول الله داره، یعنی کار ما واقعا سند از پیغمبر داره یا نه. اگر سند داشته باشیم مثل که قرآن گفت قل اتخذتم عند الله عهدا، آیا به نزد الله تعهد و پیمان گرفته کدام سند است؟ اگر سند باشه خب بالکل صحیح گپ است. اما سند وجود نداره، این پندار است، پندار ما به حق هستیم. چه رقم به حق هستی؟ سند بیا پیش کو، سند پیش کو. تا که سند نداشته باشی این پندار است، نعوذ بالله فقط خیال پلو زدن است، خود فریب دادن است، دیگه کار نیست. و اذا اخذنا میثاق بنی اسرائیل، قابل یادآوری است در آن وقتی که گرفتیم ما از بنی اسرائیل، یعنی از اولاد یعقوب علیه السلام چی گرفتیم؟ پیمان گرفتیم، برشان دستور دادیم، لایحه دادیم چی رقم زندگی را پیش ببره. اول چیزی که برش گفتیم کدام است؟ لا تعبدون الا الله، شما عبادت نمیکنی بجز از یک الله. نفی به معنای نهی است، نکنی عبادت بغیر از یک الله متعال. اگرچه خبر داده که شما عبادت غیر الله را نمیکنی، لیکن معنایش است که شما غیر از الله دیگه کسی عبادت نکنه. هر پیغمبر که آمده اگر بنی اسرائیل است، در بنی اسرائیل است، اگر قبل از اوست اگر بعد از اوست، کلگی اول پیامشان، اول اعلانشان عبادت غیر الله را از دیگه کسی نکنه. دوم و بالوالدین احسانا، امرای پدر و مادرتان روش درست بکنه. و ذی القربا، کسایی که صاحب رشتهتان است قطع الظام روش نیک بکنه. والیتام، امرای یتیما. والمساکین امرای مسکینا. و قولوا للناس، بگوی برای مردم حسنا، گپای درسته. و اقیم الصلاة، نماز درست برپا کنه با تمام لوازم و متمماتش. و آتوا الزکات، بدی زکات. ثم تولیتم، بعد از شما روگردانی کرده. الا قلیلا منکم، مگر خیلی کم از شما. و انتم معرضون، حال است که شما همیشه عادتتان روگردانی کردن و سرپیچی کردن از حکم الله است. و اذا اخذنا میثاقکم، قابل یادآوری است در آن وقتی که وعده محکم گرفتیم از شما. لا تسفکون دماءکم، که شما نمیریزانی خونهایتان. ولا تخرجون انفسکم، نمیکشی نفسایتان. من دیارکم، از خانه هایتان. ثم اقررتم، بعد از شما اقرار کردی. و انتم تشهدون، حال است که شما شاهد هستی. ثم انتم، باز شما
هؤلاء همی شما تقتلون انفسکم شما قتل میکنه انفسکم نفسایتان و تخرجون میکشه فریقا یک جماعت منکم از جمع خودتان من دیارهم از خانه هایشان تظاهرون علیهم شما طرفداری میکنی علیهم در مقابل تظاهرون علیهم در مقابل همی خودگاهتان از دشمن پشتیبانی میکنه بالاسم به گناه و العدوان و تجاوز و یاتوکم اگر بیا برتان اسارت اسیر بیا تفادوم شما فدیه میده یعنی خلاص میکنی او را در عوض مال و هو محرم حال است که شان سخنی است که حرام کرده شده علیکم بالای شما اخراج هم کشیدن شانام کشیدن هم حرام است افتؤمنون ببعض الکتاب یا شما ایمان داری به بعضی کتاب و تکفرون ببعض او کفر میورزی به بعضی دیگه فما جزاء من یفعل ذلك چیست جزای کسی که ترکارا را میکنه منکم از جمع شما الا خزی نیست جزایش مگر رسوایی فی الحیات الدنیا در زندگی دنیا و یوم القیامت در روز قیامت یردون بازگردانده میشه الی اشد العذاب به سخت عذاب و ما الله نیست الله متعال بغافل بخبر عما تعملون از آن چیزی که شما انجام میده اولئک الذین ای مردمای هستند اشتروا الحیات الدنیا که برگزیدن زندگی دنیا را بالآخرت در مقابل آخرت فلا یخفف سبک کرده نمیشه عنهم از یا العذاب عذاب ولا هم ینصرون نه امرایشان امداد کرده میشه باز مذمت بنی اسرائیل الله بیان میکنه قبلا هم کلش مذمت های بنی اسرائیل است مذمت های بنی اسرائیل که بیان میشه درس برای ماست که ما مثل بنی اسرائیل واری نباشیم نعوذ بالله نه علمای ما اینطور تحریفات شروع کنه نه عوام ما اینطور خوابالوده باشه فقط اٹکلی و تخمینی باشه در قصه دینی خود نباشه پرسان نکنه خیر و خلاص اینطوری باید نباشه و محض سری خیالات زندگی خود پیش نمریم ما واقع بین باشیم حقیقتیاب باشیم در جستجوی حقیقت باشیم اصل مقصد کل داستانای قبلی امی بود اولی الله متعال باز مذمتی بر اسرائیل بیان میکنه البته این پروگرام که الله در اینجا بیان میکنه پروگرام خیلی جامع برای زندگی اجتماعی است و برای بالا بردن ارزش یک جامعه است که برای بنی اسرائیل هم بوده و در خود شریعت پیغمبر صلی الله علیه و سلم هم است و کدام است الله میگه ما گرفتم از میثاق از بنی اسرائیل چی را گرفتم اول چیز و اذا اخذنا میثاق بنی اسرائیل لا تعبدون الا الله شما عبادت نکنه با جز از الله این نفی است خبر داد الله که شما عبادت نمیکنه غیر از الله را خبر الله مستلزم نهی است چرا به خاطر که ما الله را تکذیب نمیکنیم الله که چیزی را خبر بده واقعیت داره از او خاطر علما میگه که اینجا نفی به معنای نهی است شما عبادت نکنی به جز از الله حق الله چیست اینجا حق الله عبادت است حق پدر و مادر چیست در وجود انسان وقتی که در دنیا میایی دو عامل وجود داره که عامل مؤثری حقیقی که الله است یعنی الله تو را پیدا کرده تو را وجود داده تو را شکل داده چیزی که وسیله برای وجودی توست او هم قابل قدر می باشه یکی خودی روشنی است روشنی قابل قدر است منطقه را سر ما روشن کرده لیکن چیزی که وسیله برای روشنی است او هم قابل قدر است این قندیل هم قابل قدر است اگرچه روشنی خود روشنی است لیکن قندیل سبب و ذریعه برای روشنی است مثل که تو قدر روشنی را داری از قندیل هم داشته باش مثل که تو حق الله را میشناسی به خاطر که تو را پیدا کرده با کدام سبب و وسیله که تو را پیدا کرده او را هم قدرش بشناس که او پدر و مادر است خو لیکن حق اردو جداست حق الله عبادت است حق پدر و مادر احسان است نه عبادت خلاص شد وقتی که به پدر و مادر عبادت نمیشه به هیچ کس عبادت نمیشه که به پدر و مادر عبادت نمیشه در حالی که سبب و وسیله وجودی تو در دنیا پدر و مادر است خالق الله است اما وسیله وجودی تو پدر و مادر است اگر در حق عبادت شریک می بود اول کس شریک می بود کی می بود پدر و مادر باید شریک می بود اما پدر و مادر حق عبادت نداره عبادت حق تنهای الله است از او خاطر الله میگه لا تعبدون الا الله شما عبادت نکنید بجز از الله خیر پدر و مادر چطور کنیم
و بالوالدین احسانا و احسنوا بالوالدین احسانا، نیکی کنه به پدر و مادر احسانا، با نیکی کردن. روش درست و زیبا به همراه پدر و مادر بکنه، روش درست. پدر و مادر کدام معامله که در زندگی همراه تو میکنه مثل الله متعال واره. الله متعال هم قطعت معامله میکنه پدر و مادرم، اما کدام معامله است که میکنه؟ منشه وجودی از جانب الله است، سبب وجودی پدر و مادر شده. الله که سری تو انعام میکنه، وجود بخشید، از تو عوض نمیگیره. پدر و مادرم که سری بری تو خدمت میکنه، از تو عوض نمیگیره. اگر تو گناه میکنی، الله متعال انعام خود، رزق خود قطع نمیکنه. پدر و مادرم که اولاد گناه میکنه، نان و نفقه را سرش چی نمیکنه؟ قطع نمیکنه. اگر بنده طاعت و عبادت الله را میکنه، الله در حرکاتش، در تصرفاتش زیادت و برکت مندازه. اولاد اگر این قسم حرکت میکنه، کاری خوب میکنه، پدر و مادر قطعی میشه، معاونت و کمک میکنه. یعنی معامله پدر و مادر مثل معامله الله متعال است. پس آلی فرق در بین حقوقش چی شد؟ اون حق الله عبادت شد و حق پدر و مادر احسان شد. احسان چی را میگه؟ روش درست. احسان چی را میگه؟ روش درست. روش درست چی را میگه؟ لحاظ کردن و مراعات کردن تمام آن چیزی که ضرورت پدر و مادر است. تمام آن چیزی که ضرورت پدر و مادر است و در امکان تو هست که او را ادا کنی، اینی را به نام احسان یاد میکنه. اولین چیزی که پدر و مادر سخت برش نیاز داره عقیده است. عقیده توحید الله تعالی است. از ابو خاطر ابراهیم علیه السلام اولین چیزی که با پدر و مادر پیش میکنه چیست؟ عقیده است. یا ابتی لما تعبدو، چیست؟ ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. اول بخش بهترین احسان امرای پدر و مادر تعلیم عقیده است، دعوت عقیده است، ولی اسلوب داره. اینطور نروی که تو رفتی پدر و مادر بگویی که پدر و مادر تو مشرک هستی، حالی تو عقیده تصحیح کو. اینطوری نمیگی. طریقه و اسلوب داره. کدام رقم اسلوب؟ پدر جان، من امروز رفته بودم در درس ترجمه قرآن کریم. در درس ترجمه قرآن کریم مادرم یک گپ دیگر شنیدم. تو هر روز مرا میگی مادر که سخی صاحب تو را کامیاب کنه، سخی صاحب تو را بزنه. اونجا مولوی صاحب گفت که این شرک است، سخی صاحب زدن نمیتونه. مادر جان تو همی گپ میزنی نمیزنی؟ اگری تو گفتی مادر یک دم متوجه میشه، حالی میفهمه. اگر نیکی رفتی برش گفتی که مادر تو خو مشرک هستی، دین روزمره گفتی که سخی صاحب تو را اینطور کنه، سخی صاحب نمیتونه، او تو مشرک شده ای دیگه. او میگه بخی پدر نالت. یک روز در ترجمه رفتی حالی خودم ملاقق به مجور کدی، ماندنیت نمیشه. احسان با پدر و مادر اسلوب داره. هر کس که دعوت میدی، امو آدمی که دعوت داده میشه او بری خود مقام و منزلت داره. مستوى و مقام انزوی را بشناس، مطابق ازو کن. گپ از خود نگو، هیچگاه نگو که من تو را دعوت میدم. بگو من شنیدم یک مولوی صاحب اینطور گفت، یا امی ترجمه را ببر برش بگو اینی ترجمه را یک دفعه بشنو، یک قدر خوب ترجمه راست، امی را یک دفعه بشنو مادر جان پدر جان به اسلوب خیلی نرم. یا دوستیت برد روان کده، اینی را برد دوستیت روان کده که یک دفعه بشنو. کتاب بگیر در دم روش بگذار که مطالعه بکنه. این طریق دعوت است. اول احسان با پدر و مادر از نگاه عقیده است. بعد از او مدارات ظاهری لیکن سمبولیک نباشه که محض در ظاهر تشکیلاتی برش خود چم خم میکنی اما در قلب برش اخلاص نداری. اینطوری باید نباشه. اینطوری امر این نعوذ بالله منافقت هم میشه و به نزد الله قدر و قیمت هم نداره. با پدر و مادر از صمیم قلب واخفض لهما جناح الذل من الرحمت، از اون مهربانی و شفقتی که در قلب است تو باید خدا پایین کنی، ادبش بکنی، خدا برش خم کنی. آن چیزی که او نیاز دارد، دوا، میوه، چی چیز خوشش میاد،
برش همیشه آماده کرده برو. این احسان با امرای پدر و مادر است. آن چیزی که او را آزار اذیت میده قطعا او طور کار نکنی. با زدن اولادی تو پدر و مادر خفه میشه، نزنشه. در دم روی کنترل کو خدا، قهر نشو، چرا که او خفه میشه ناسیش است، لحاظش بکن. اینه بقدر تو دل چی بگی این طورم نشوه که همیشه در زنت گوش گرفته ای گاهی میگه که مادری دین ترکت، پدری دین ترکت، مادری دین ترکت. اگر کسی میخواه که زندگی خوبه با پدر و مادر تیر کنه که زن در خانه آوردی، اولین چیزی که شرط میمانی برش بگو در مورد پدر و مادرم چیزی برم نگویی، با خبر. خلاص اگر خانه را بیرون کرد، در داد، تباه کرد، نگویی. خلاص پدر و مادرم هسته، مسته که تو پدر و مادری تا دوست داری و هیچ نوع بیزتی پدر و مادری تا نمیخوایی. اینمی قسمی هم پدر و مادرم هست، تو لحاظ بکن. خیر او زنایی که واقعا به اصطلاح عوام پدر کده است، علم دیده، از دین خبر داره، از پدر و مادر خود کدم خسور چی را خوشنه را خیلی زیاد احترام میکنه. به خاطر کی؟ به خاطر محبت شوهر خود، به خاطر پاس و احترام شوهر خود لحاظ از او را می داشته باشه. لیکن بالمقابل پدر و مادرم یک کمی مراعات بکنه حقوقه. اینطور نشوه بعضی چی میگه خوشویی ها اینطور است که بسیار ساده می باشه. ساده اینطور می باشه که میره در خانه همسایه در دیگه میگه افسوس افسوس رفتم در بچه خود بینی ناپاک آوردم. نه کاسه در جای است، نه چمچه در جای است، نه پیاله را میشویه، نه طعام یاد داره. ای چی رقم دختر بوده، ای چی رقم مادر داشته. او خودیستی گپ در او میرسه. وقتی که گپ در او سنو رسید باز برش میگه که پدر ناله دالی من میفهمم، نخواد که از پیشم خیر ببینی. امونانی سخته برش پیش میکنه، شومانده را. یک قدر هوشیار نیست ای خوشویی که بگویه در خانه همسایه بگویه که چی لاف بزنه، اینطور بگویه که پشتی گپ نگر، پیسیم خو رفت، تکلیف دیدم ولی به جای نرفته. اینطور کس آوردم که تو باور بکو آبی وضوی ما، نان ما، چای ما، اینطور احترام داره که پرسان نکن. او گپ نیرسه بری از او که نکرده باشم یک دم چی میکنه؟ شروع میکنه. اگر پدر و مادر هوشیار باشه از این طور اسلوب کار میگیره. اگر نه که هوشیار نباشه شکایت ها را شروع میکنه، در جانشان باز شروع میکنه وام دیگه پرسان نکن. نه انسان بس اوقات میشه بعضی اوقات توجه نمی باشه، در گذر بکنه پدر و مادر، خصوصا او زنایی که اولاد دار می باشه او قدر زیاد بیکار نمیشه که خدمت از یارا بکنه. این گپا را در نظر بگیره. از هر دو جانب که لحاظ و مراعات حقوق نشوه زندگی پیش نمیره. هر کدام در صدد ازی باشه که من قطع ازی کمک شوم، او در صدد ازی باشه که من امروز ازی کمک شوم. و پدر و مادر و امی زن همیشه در ذهن خود بگیره که اگر ما یک کمی به اتفاقی را شروع کنیم زندگی بچه چی میشه؟ خراب میشه، در بدر میشه. هم در خانه خونجیگر، هم در بیرون خونجیگر، هم دیگه مشکلات ها می باشه، خود به خود خونجیگری میشه. بعضی پدرای طور پدر هسته. در پاکستان بودم که در نصف شب یک ریش سفید دویده آمد، خو از پشت سرش بچم بروف کده آمده بود، سخت قارم آمده بود. یکی خوشو بود او یکی ریش سفید بود. ما گفتم این بچه که میرسید 5-6 نفر طالبا قطم خوب قوی بود. ما گفتم امر میکنم که این بچه را این طور لط کنیم که پرسان نکن. بچه بسیار هوشیار بچه بود. از همون دور که دید گفت استاد جی خبر میواره به هر چیزی راست رکه. سخنی مرا میگه بشنو بعد از هر چیز که میکنی. سخنیش که شنیدم مکمل ملامت کی بود؟ بگه پدر بود. پدر اوجا و احترامش داشت، کالا را برش نو میمان، نان برش می آورد. ای چی میکرد؟ میرفت کالای کونه را میپوشید چرکه، باز میبرامد، باز بیرون میگفت که سنو مرا هیچ چیزم نمیکنه، نانم برم نمیده. او طوری مردمان پیدا میشه یک تا نامبد کالا که برش میگنه. نه او طور نکنی خدا. او ریش سفید تو در کدام سرحد رسیده ای
آبی تپف کو، خوشحالی کو که یک 4 روز روزگارت خیلی به عزت تیر شوه. اگر تو جار و جنجال شروع کردی یقین بو که قبی عزت شوی که هیچ پرسان نکو. نه خیر، منظورم ایسته که الله متعال بعد از حق الله حق پدر و مادر ذکر میکنه. و بالوالدین احسانا، روش درست به امرای پدر و مادر بکنی. در وقت و وعده است، حالی از و مراقبت بکو، از دوا، از چیزی که مورد ضرورتش است خبر شو، احترامش بکو، تعظیم بکو، کلی گپاره پرسان بکو. بیرون که کدام کار فایده مایده کردی او را بیار ده پدر و مادر قصه کو، دلشان خوش میشه. و پدر و مادر این احترام یا این تمثیل در سوره بنی اسرائیل یا سوره اسراء اونجا و قضا ربک الا تعبدوا الا اياه و بالوالدین احسانا و بذی اونجا بسیار تمثیل زیبا کرده. اما یبلغن احدهما الكبر او کلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما و قل لهما قولا کریما. اونجا بسیار تمثیل زیبا شده. پدر و مادری که پیچه سفید شده و پیر شده مثل خردواره گشته، بار بار پرسان میکنه، زودخوار میشه، چیزای مثل تفلک واره همیشه از پیش طلب میکنه. اینجا معلوم میشه که تو چقدر قدر و عزت پدر و مادر میدانی یا نمیدانی. اونجا برات واضح میشه. از او خاطر انسان بسیار متوجه باشه که حق پدر و مادر متصل حق الله متعال است. در کل قرآن کریم متصل ذکر شده بسیار. البته اینطور پدر و مادری که نعوذ بالله و ظالم است، مشرک است، باز و در مدارات دنیا احترام شوه، در حدود دنیا احترامش میکنی، اگرچه موالات یا دوستی جگری قطش نداری اما در ظاهر مدارات قطش میکنی، بازم احترامش داری. و ذی القربا، پس از او الله میگه شما روش نیک بکنی امرای ذی القربا، کسایی که رشته داریتان است. نه، حق رشته دار سری تو زیادتر است. حالی مردم ها رشته دارا را اعلام میکنه، در قصهش نیست. همه و خاله را خو کسی نمیشناسه، دختری خاله و دختری همه و دختری کاکا یا بچه کاکا یا خود دور شده، مردم در قصهش نیست. حالان که طور نیسته. قرآن کریم به خاطر از که اجتماع مرابط باشه، یکی با دیگه پیوسته باشه، اینمی قسم الله متعال دایره همدردی و کمک مرحله به مرحله وسعت میده. اول پدر و مادر، بعد از او دیگه اقارب نزدیکت. والیتاما، پس از او اقارب. اگر توانمندی داری قطعی هر کس در جامعه باید تو زندگی بکنی خوب زندگی. اول زندگی خوبت قطعی اقارب است، چرا که زیاد نشست و برخواستید، زیاد سر و کارید قطعی امرای اقارب است. از او خاطر روش نیک تام قطعی اقارب زیاد باشه. پس از او والیتاما، دیگر روش نیک داشته باش امرای یتیما. چرا الله متعال از مسکینا و از دیگا کرده هم یتیما را پیش کرده؟ یتیم کسی است که سرپرست نداره، نصیحتگر نداره، کسی نداره که دستی شفقت در سرش بکشه. تو باید پدر جور شوی، تو باید رهبر جور شوی برای از او، معلم برای از او جور شوی، خیرخواه از او جور شوی. در جامعه اسلام، در جامعه مسلمان، یتیم باید احساس نکنه که من پدر ندارم، بلکه هر شخص حیثیت یک پدر برش بگزینه. یعنی هر انسان تلاش بکنه که سر یتیم دستکش کنه، از حالتش خبر باشه. اما افسوس است جامعه ما به عوض از اینکه ما در سر یتیم دست بکشیم، حقوق یتیم پایمال کرده رو ایستیم، خوردیم، بلکه حتی که از بیرون کسی برش حق روان کرده امور ما نعوذ بالله قند و قرود کرده خوردیم. اما این تقاضای جامعه اسلامی نیست. در جامعه اسلامی یتیم باید احساس نکنه که من پدر ندارم، بلکه کلگی پدری از او باشه. حالی چه قسم روش قطعی یتیم شوه؟ در یک جای گیر کردی که همونطور نعوذ بالله قطعی مردمای لوپر میگرده از دستش بگی این طرف کشه. تو اونجا خانه داری، مادرکی هست، همشیرگکای هست، کار بکو، روزگار بکو، درس بخوان. چی چیز کم بود داری؟ من قطعت کمک کنم، اینی کاره من قطعت میکنم، نصیحت برش بکو، یک چیزی قطعش کمک بکو، اینی کارا را کالا نداری. با تأسف که جامعه افغانی ما خو اینقدر یتیم داریم که پرسان نکو. اما افسوس است که مراقبت یتیما نمیشه. حتی ما دمی قدر سرمایه دارا یک مرکزی دارالایتام که مدرسه باشه و یتیم دو تربیه شوا نداریم. داریم؟ کسی ثبوت پیش کرده نمیتونه. کفار میایه، دنیای کفر میایه، فرانسه و نروژ و ایتالیا میایه اینجا برای ایتام ما مرکز جور میکنه، مرکزهای تعلیمی. خب مسلمان جور نمیکنه. مسلمان که پدر و مادرش وفات میکنه گواره میکشه، بگویه
کارتا را توضیح میکنه دم شکم بزن که نمیزنی. فهمید یا نه؟ باز که خوب شکما را پر کردن میگه خوب ختم کرده بود، خوب خیرات کرده بود. یک جای ما مرکز نداریم که دین دعوت شوه، نداریم. او که دیگر روز امین ملاها بشینه باز میگه این طور است. در کجا ما غم یتیم خوردیم؟ قرآن برای ما گفته بود. کجا خوردیم؟ والمساکین، از مسکینا را احسان و روش نیک قطعش بکنی. مسکین است بیچاره، از پا افتاده است، روز و روزگارش خیلی خراب است، بدحال است، نمیتونیم 10 نفر قط یک مسکین یک نان برش بخره کلی نان اولادش میبره. 10 روپه. ما به میلادا جمع میکنیم، الکی میلاد است، به میلادا جمع میکنیم. برای مسکینا گاهی یک روز جمع نکردیم. چرا اینطور میکنیم؟ و قولوا للناس حسنا، بگوی برای مردم سخن نیک. قطعی مردم سخن میگی درست باشه، سخن حسن او را میگه که واقعیت داشته باشه، راست باشه، سبب اذیت و آزاری از او نشوه. و قولوا للناس حسنا، بگوی برای مردم. در قولوا للناس حسنا تسبیح و اذکار یاد دادن، تعلیم دادن یا کلش داخل است. قرآن و حدیث تعلیم دادن، درسا گفتن. و اقیموا الصلاة و آتوا الزکات، قایم کنی نماز و بده زکات. برای پیشبرد تقویت خود ما به 2 نیرو ضرورت داریم، نیروی معنوی و مادی. نیروی معنوی ما کیست؟ ارتباط ما با الله قایم شده، نمازها را درست کنیم، یقینا خود واقعا مؤمن جور کنیم. اقیم الصلاة، معلوم شد در بنی اسرائیل هم نماز و زکات بوده. و بنیه مالی خود تقویت بدیم، اقتصاد خود، امید تبعیض طبقاتی را از بین ببریم. یکی هیچ چیز نداره، یکی میلیونر است، زکات بدی به اون کسی که نداره. امو تبعیض از بین میره، امو نفرت از بین میبره. چرا فقیر وقتی تو را ببینه که خیلی در موترهای لکس و در بیلدینگا زندگی میکنی او نان و چای تو هم خیلی زیاد است، در قلبش بسیار شکستگی میه و در ضد تو قرار میگیره. بده زکات تسرش که قلبش نرم شوه، برای دعا بکنه و خود به خود زندگیش، مستوای زندگیش هم جور میشه. ثم تولیتم الا قلیلا منکم، الله میگه به بنی اسرائیل که شما این پروگرام جامع زندگی اجتماعی را براتون دادم که شما خیال و لحاظ این مردم ها را بکنید، لیکن شما نکردی. ثم تولیتم، باز رو گردانی کرده شما، الا قلیلا منکم، مگر خیلی کم از شما. و انتم معرضون، خاصیت شما، صفت شما اعراض کردن است. همیشه اعراض میکنه، روگردانی میکنه، پورا نمیکنه امو تعهدات. در اینجا الله متعال برای سرفرازی یک اجتماع این پروگرام برای ما داده که انسان از کجا شروع کنه؟ خوبی خدا از الله شروع کنه. اول عبادت الله را، حق الله را پورا کو، بعد از او با پدر و مادر، بعد از او اقارب، بعد از او ایتام، بعد از او مساکین. اجتماع خود به خود یک دم چیسته استوار به هم دردی و به انس و الفت میشه. اجتماع خود به خود نعوذ بالله از هر قسم آلودگی و پاک میشه، ببندوباری. چرا که هر کس در تلاش ازیسته که من همدردی بکنم، کمک بکنم، خود به خود اجتماع درست میشه، سالم میشه و هیچ نوع پراگندگی درش پیدا نمیشه. این مطلب نه تنها برای بنی اسرائیل بلکه الله متعال برای شریعت پیغمبر علیه السلام هم همین قسم پروگرام برای ما و شما داده. الله متعال توفیق نصیب بکنه.